بینندگان عزیز با سلام به شما، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز جمعه است، 25 تیر ماه 1400 برابر با 16 ماه جولای سال 2021. اجازه بدین اول برنامه من از آقای دکتر ابوالفضل بهشتی عذرخواهی کنم به خاطر اشتباهی که در تعیین ساعت، چون ایشون فرانسه هست، من آمریکا هست، هنوز میگم آلمان، آمریکا هستم، اونها 6 ساعت از ما جلوتر هستن، من 6 به علاوه 10 کردم، باید بگم ساعت 16، به ایشون گفتم ساعت 14 که میشه 2 بعد از ظهر. بنده خدا سر موقع تماس گرفت با واتساپ، و این تلفن ما هم من نمیفهمم، واتساپ زنگ میزنه، تلفن معمولی زنگ میزنه، فیسبوک زنگ میزنه، گوگل زنگ میزنه، تیم زنگ میزنه، زوم زنگ میزنه. خلاصه بعد با ایشون تماس گرفتم چون نگران شده بود که حالت خوبه سوربی، میدونن من بدقولی نمی کنم، نوشتم من حالم خوبه، حالا قرارمون همون 2 بعد از ظهر. ایشون نوشت که 2 بعد از ظهر گذشت، در هر صورت عذر میخوام، و بعدش هم چون ایشون کار داشت دیگه نتونستیم ساعت به اصطلاح 10 صبح به وقت نیویورک و 4 بعد از ظهر به وقت فرانسه با ایشون باشیم. امیدوارم هفته آینده بتونیم این کار رو انجام بدیم. این ماجرای پوزش از آقای ابوالفضل بهشتی. دوستان یاد بگیریم اگه یه کاری رو یه جای اشتباه میکنیم، خیلی قشنگ، شجاعانه، انسانانه بیاین بگیم من اشتباه کردم، معذرت میخوام. اون وقت ببینید چقدر هم شما راحتی، همون طرف مقابل راحته و زندگی بهتری فکر کنم برامون درست میشه. یه چیزی اینجا نوشتم که شاهین گفته، نمیدونم هفته پیش گفتم یا نه، و این واقعا دوستان خبرها اینقدر به سرعت میگذره و میاد و میره، آدم بعض وقتا به مموری خودش یا به حافظه خودش هم شک میکنه که من این کار رو انجام دادم یا نه، اینو گفتم یا نه. ما رو تازه مینویسیم، وقتی مینویسیم روش خط میکشیم، ولی اینو نمیدونم، چون شاهین به من گفته بود فلان معتاد برنامه گذار میره دنبال اونایی که فالوور دارن، اونا رو میاره تو برنامه‌شو. گفتم خب چه فایده، مثلا ما اینجا 20,000 تا این ورانور روی فیسبوکمون، روی فیسبوک مردم تیوی، روی ایمیلمون، روی نمیدونم هر چیزی که بگی، 20,000 تاش با عدده، حالا چند هزار تاش بی عدد و بی رقمه که ما متوجه نمیشیم. خوب شد شاهینم اینجاست، چون میخوام امروز یه کمی، آمریکایی‌ها میگن میخوام پاشو بکشم، ما میگفتیم قلقلکش میخوام بدم، اینا میگن pull his leg، یعنی پاشو بکشم. در صورت گفتم که ببینید یه وقت شما میبینید مثلا مغازتون 50 تا مشتری داره، اینقدر درآمد دارید، میگید چه خوب میشه من این مغازه بغلی رو بخرم، این دیوار رو بردارم، میشه 100 تا مشتری، درآمدم دو برابر میشه. بعضی وقتا برعکسه، وقتی 100 تا مشتری میشه خوراکتون بد میشه، نمیدونم مشتریاتون ناراضی میشن، همون 50 تا میرن. در صورت من تفاوتی نمیبینم که حالا مثلا 250,000 نفر بیان نمیدونم فالوور باشن. اصلا کلمه فالوور یعنی چی؟ فالوور الان برای من مینسه 15,000 نفر ما فالوور داریم تو فیسبوک، ولی برنامه من که شروع میشه آیا فیسبوک به اونا خبر میده که آقا فلانی برنامهش شروع شد بیا؟ من فکر نمی کنم. ای کاش فیسبوک بعد یه مدت بگه آقا 10 دلار بده تا من به 1000 نفر خبر بدم، 20 دلار بده تا به 2500 تا، همینجوری این کارم میکنم. میگه آقای اکبری خدا بگم چه کارت کنه، از بس توی صفحت اکبر شیرازی هستی، توی صفحت اکبر اکبری هستی، توی صفحت اکبر اکبری شیرازی اکبری هستی، من دیگه نمیدونم کجا هستی، چی میگی و چی میمیسی. میگه آقا مگه ما ایرانی ها اشتباه میکنیم؟ نه شما درست میگی، من اشتباه کردم، به خاطر همین اشتباه از شما عذر میخوام. آقای زمانی هم اینجا هست، ممنون و متشکرم. آقای زمانی هفته پیش یه دوستی از کانادا میپرسید، یه آقای زمانی با اون همکار بوده تو اداره برق و اینها، گفتم فکر نمی کنم آقای زمانی، فکر کنم از ماها جوانتر باشه، و اون دوستمون یکی دو سالم از من مسنتره، من 65 هم احتمالاً ایشون 67. شما چه سن و سالی دارید؟ آیا هیچ وقت در اداره برق تهران به اصطلاح
کار میکردید یا نه، الان انقدر بد شده اگه کسی هم تو اداره برق کار میکرده نمیتونه بگه من کار میکردم، چون میگن این خاموشی ها تقصیر توست. در اصلاد فلان معتاد، آقا همین خانم مسیح علی نجات یه شبه صفحه درست میکنه 250,000 تا 500,000 تا میان، روز بعد میره یه صفحه جدید درست میکنه. یکی ازش میپرسه چرا؟ مگه هدف تو نیست که با اینا در تماس باشی؟ و اما چون صحبت از مسیح علی نجات شد، نمیدونه آدم از کجا بگه. این برنامه خبرها رو بعد از برنامه خودم میذارم، یا اگر من خیلی حرف زدم بعدش برنامه آقای ارشاد، حسن ارشاد از ایران، بعدش برنامه شاهین با خبرنامه براتون میذارم که توی اون میگه که خبرها اینقدر تون میاد. من خواستم از کشته شدن رئیس جمهور هیتی صحبت کنم که حالا تازه دیروز سر صداش بلند شده بود که دست آمریکا و آمریکایی‌ها هم داخلشه. گوش کنید دوستان، خیلی تند نگید. یک کدوم از شما بزنید دادخواست دادگاه نیویورک یا دادگاه هرچی درباره این 4-5 نفر تروریست پیدا کنید، ببینید اسمی از مسیح علی نژاد داخلش هست. الان میدونید دیگه، همه میگن منم میخواستن بدوزن، شده مد روز. آقای شهرام همایون، آقای خدا بیامرزش، این دکتر مقطع که نه، دکتر انقطاع، یه روزی رفته بوده یه محلی، مثلا رفته بوده یه چیزی بخره، گرفته بودن زده بودن پولش، ازش گرفته بودن، میگفت جمهوری اسلامی مأمور فرستاده منو بزن. اون آقای بگذاریم، آقای همایون که الان هر شب دیگه تو برنامه‌هاش راجع به اینترپول و اینا میگه، و دیگران هم یکی پس از دیگری الان تو همین برنامه‌ها، چون به نظر میاد که یه نفرم می‌خواستن از انگلستان ربایش کنن. این کلمه ربایش هم آقا بربایند یا نمیدونم بدوزن ببرن، بدوزن به قول ما شیرازی ها. آقای کاوه موسوی گویا ایشون هم گفته این کسی که اینجا میگن من بودم. خب این اون وقتا یه چیزایی بود، امتحان نهایی اینا، یه چیزایی سوال میکردن، چند تا نقطه خالی میذاشتن. خب شما توی جای این نقطه خالی اسم همه رو میتونید بذارید. من الان میذارم شاهین. شاهین رو میخواستن بدوزن. چرا رفت فروشگاه وقتی اومد دید یه نفر نشسته تو ماشین داره نگاه میکنه. آقا این نشسته بوده ببینه خانمش کی میاد. نه اینکه جمهوری اسلامی جنایتکار نیست، نه اینکه جمهوری اسلامی آدم نمیدزده، ولی آقا اینا اگه میخوام بدوزنم توی حیات خلوت، گفتی اینجا بهش میگن چی یارد، بکیارد، نه بکیارد یعنی حیات پشتی، این هتلام یه همچی اسمی داره. من در اداره برق نبودم و شغلم خط و نقاشی بوده. منم به ایشون گفتم، گفتم فکر نمی کنم، فکر کنم ایشون هم از من و شما جوانتر باشه، چون اون آقای زمانی، بعد به ایشون هم گفتم فامیلی ایشون زمانی نیست، زمانیانه، درست میگم؟ بعضی وقتا یه چیزایی یادم میاد. خب آقای غلامرضایی شاهین خان با من هم‌عقیده است، میگه این مسیح علی نژاد خالی میبنده، این از کجا پول در میاره. جعفر جفرسون هم میگه منم میخواستم بدوزن. ماجرای جعفر جفرسون، این عباس چچی امیر عباس فخرآور، این بلند شد رفت ترکیه خواهر و مادرش و اینا رو ببینه، که حالا مثلا شما فکر کنید اینا مادر پدرهاشون میان تابستون وکیشن اینا میرن اونجا و میان، بعد یه ماشین کرایه کرده بود. آقا من که چندین سال رانندگی کردم، وقتی ماشین کرایه کردم تو ترکیه گفتم عجب خر تو خریه و باید خیلی مواظب باشه. و این آقا بچه خوشگل رفته اونجا ماشین کرایه کرده، لوس بازی در آورده، گویا ماشینش تصادف کرده، اومده بود اینجا با آب و چی میگن، با آب و تاب تعریف میکرد که آمدن میخواستن بزنن به ما و فلان و اینها. بهتون گفتم آقای حخای یه ماشین قرازه‌ای داشت اینجا، رفته بود از این سیاه‌پوستا، دیگه ماشینی که از سیاه‌پوست بخری ببین چیه، یه جگواری خریده بود، بعد قرار بود ساعت 12 مثلا بیاد توی نشنال پرس کلاب. این برای من نوشت که من ماشینم جوش آورده. گفتم که خب بزن کنار وایسا اینا، آب داغ نریز، سرش رو باز نکن. خلاصه بعد یه نیم ساعتی هی گفتن تلفن زده داره میاد، داره میاد تو اینها، براشون یه اتفاقی افتاده. درست هم میگن یه اتفاق افتاده. وقتی اومد مردی که رفت پشت پودیوم گفت که من وقتی میخواستم بیام اینجا از دفتر حفاظت، یعنی میدونه کیم تو دفتر حفاظته، آمدن تعقیبش کردن، این مجبور شده تو کوچه پس کوچه ها بره،
من که گفتم آقا تو که برای من نوشتی ماشین جوش آورده، اینا اینجوریه. حالا چون اونا اینا رو اینجوری میگن، آدم نمیدونه، شاید هم واقعا از 8 ماه پیش توطئه کردن. ولی شما به این توطئه نگاه کنید. آقای اکبری، من میام تو آلمان یک کیسه پول میارم، چون یه آقای خادم به من گفت که آقا دیگه کسی که با کیسه پول جابجا نمیکنه، بهش میگم احمق، جاکش، نادان، خائن. اونایی که میخوان کار خلاف کنن که نمیرن پولو بریزن به حساب، پولو تو ماشینشون، پولو نمیدونم توی کامیون، اینا جابجا میکنن. آقای اکبر، من اومدم اونجا به شما میگم که آقا 400 هزار یورو بهت میدم، برو فلانی رو بدوز. اولین چیزی که شما به من میگی چیه؟ واقعا میگه آقا دیوونه شدی؟ تو این دور زمان که همه جا دوربین هست، همه تلفن دستشونه، من برم کیو پیدا کنم که بیاد کمک کنه به من بریم این خانم حالا لاغر مردنی هم هست بدزدیم و برداریم بندازیم تو کاپوت ماشین و بعد برونیم بریم لب ساحل، لب پورت، لب بندر، لب اسکله، اونجا قایق منتظر اون باشه، اونم قایق هیست پیدا، قایق سری، بعد ما رو از نیویورک با قایق ببرن ونزوئلا. خود این فکر چقدر احمقانه است. خب اگه هم چیزی هم باشه، من خیلی هم محتاج پول باشم، اکبری رو مثال نمیزنم، میگم آقا خب من یه چوب بیسبال میزنم تو سرش راحتش میکنم، که اینجا این کارو میکنن. خانم پول میده آقا شوهرشو بکشن، بعد اون مرد میره به پلیس میگه، میان صحنه سازی میکنن، عکس میگیرن که این مرده، میان بهش میگن، وقتی چیز میشه میگیرنش. حالا اون ور دیگش، یه خانمی که از 2005 یا 2015 تو آمریکاست، تو کالیفرنیا، خب حالا اینجور ایشون ممکنه پولشویی میکنه، یکی خونهشو فروخته پولش میفته به حسابی، این خودش همه از این چیزا هست، اوکی. ولی شما اینو به من بگو، یه خانمی میاد اینقدر توی لینکدین، توی فیسبوک، توی صفحات مجازی، سوشال میدیا فعال باشه، بعد بهش بگن که خانم شما برو برای ما 4 تا آدم احمق پیدا کن، این 4 تا آدم احمق، حالا اینا چرا تو ایرانن؟ یا اینا میان آمریکا و میرن؟ اگه میان آمریکا و میرن، چرا اف بی آی وقتی اینا آمریکا بوده نگرفتتشون؟ اگه اینا تو ایرانن، پس اف بی آی میدونه بهشون ویزا نده بیان آمریکا، دیگه خطری نیست. اون وقت خانم مسیح علی نژاد میاد دوربینش رو برمی‌داره، میره لب پنجره وای میسه، 2 هفته است، حالا تو اتاق خودش یواش حرف میزنه، 2 هفته است پلیس آمده این بالیم بیرون وایساده. پلیس نیویورک باید احمق باشه که میخواد از من مراقبت کنه، درست بیاد جلو ماشین من، جلو خونه من وایسه، چراغاشم روشن کنه. شاید هم اینجوری بهترین مراقبته، چون دیگه دوزا و اونا از جلو نمیان، میرن از عقب میان. خب بعد خود این خانم میگه که 2 هفته پیش رفتم پایین بهشون گفتم شما اینجا چیکار میکنید؟ شما هر جا پلیس وایساده میرید بهشون میگین شما اینجا چیکار میکنید؟ اونم داستانایی که از پلیس آمریکا شنیدید، اونم کسی که مسیح نژاد خودش میگه من از پلیس میترسم، هر وقت پلیس میبینم منتظرم که منو بزنن، شکنجه میکنن. من میره پایین، آقا شما اومدید اینجا چیکار کنیم؟ ما اومدیم از شما حفاظت کنیم. برای چی؟ حالا بعد بهتون میگیم. بعدم که بهش میگن و میبرنش 3 تا خونه امن، خونه امن همسایه ها براش خوراک میارن. آخه زنی که دروغ اینقدر. خونه امن دوستان، وقتی یک کسی میاد یه چیزی رو لو میده به پلیس، به شرط اینکه خودش امن باشه، اصلا میگنش خونه امن، برای که دیگه خونه خودش میشه ناامن، اینو حتی جراحی پلاستیک میکنن، کارت شناساییش عوض میکنن، پاسپورتشو، اسمشو، اینا رو عوض میکنن، شهرشو، استانشو عوض میکنن، از اینجا میبرنش یه جایی به عنوان یه آدم جدید اونجا وای میسه. اون وقت این خانمه رفته 3 تا خونه امن، بعد پلیس هم بهش گفته حالا بیا بشین اینستاگرام بذار ما ببینیم اینا بازم تو رو دنبال میکنن. اینم پلیس آمریکایی که هر جا هر جنایتی میشه، هر کشت و کشتاری میشه، میگه ما اینو زیر نظر داشتیم. خب آخه احمق، اگه اینو زیر نظر داشتید چطور این اومد 9 نفر رو کشت، اون یکی رفت 40 نفر رو کشت، اون یکی رفت 50 نفر رو تو لاس وگاس کشت. خلاصه روزگار غریبی است، چه باید کرد من نمیدونم. ولی برگردیم، من در اداره خوندم، ببخشید، جعفر جفرسون اتفاق یکی نوشته بود که آقای سوربی شما بگو که قرار بوده منم بدزدن،
شاید هم قرار بوده وقتی به طرف گفتن اینو باید بدوزیم، گفت آقا این خیلی سنگینه، باید اینو با لودر بدوزیم. مجتبی بایدی گفت من از الان میگم هر کی من را کشت به هر دلیلی فوت کردم کار جمهوری اسلامی است. چند مدت پیش آقای منصور اوسانلو نمیدونم تو مترو زمین خورده بود، یه جایی صورتش خورده بود به یه چیزی، مواد شیمیایی بود. اون آقای چیزم بود تیمرمن، صهیونیست کامل، من باهاش چند تا مصاحبه کردم، برید ببینید، کنت تیمرمن، اون آقا هم اومده بود آقا اینو میخواستن بزنن و بکشن و فلان و بیسار و اینا. یه مدت پیش یه آدم بی ارزه تنلشی رو گرفته بود، میگفتن این میخواست سفیر عربستان رو توی واشنگتن بزنه بکشه. آقا آخوندا جانی، جنایتکار، کیدنپر، دوست، تروریست، ولی انقدر دیگه احمق نیستن. حالا چرا این ماجراها را افتاده؟ درسته اینا میگن از 8 ماه پیش، ماجراش همش سر اینه. این کمپوزیسیون در انتخابات ایران شکست خورد، برای که دو دستی تمام سه قوه رو داد به تندروها، قوه قضاییه، قوه مجریه، اون یکی دیگه چیه؟ قوه مقننه. مجلس تندرو، رئیس جمهور تندرو، اون یکی دیگه قوه قضایی دادگستری تندرو، همه اینا رو بذار کنار، خامنه ای هم که تندرو. یعنی بدبخت کردن ایرانی ها رو، دیگه صدای هیچ کس در نمیاد. حالا برای که نون خودشون همین جوری باز ادامه داشته باشه این کار کردن. دوستان من امروز عذر میخوام، بالاخره اون مشکل ما حل شد که وقتی صحبت میکردیم صدا و دهنمون همزمان نبود. ای راستی بذارید درستش کنم ببینم درست میگم یا نه. 250 بر باورتون میشه 1/4 ثانیه 250 میلی سکند، یعنی 1 ثانیه رو کردیم 1000 قسمت، 250 تا صحبت و چیز از هم جداست. این بمکنم آقای خسرو بهرامی برای من یه پیامی گذاشته بود، از ایشون ممنونم. گفته بود که آقا این خودکاره که میگیری این دستت میدی اون دستت، اینا ما چشم درد میگیریم، سرمون درد میگیره، چشمون درد میگیره، اینها بماند. حالا گاهی وقتی ما این خودکار میذاریم اینجا و چون دبیر بودیم تو ایران همیشه خودکار قرمز رو دوست دارم بیشتر از خودکارهای دیگه، بماند. بعد گفتم درست شده، ولی این هفته شما نگاه کن، مخصوصا کسایی که حساسن، خیلی ها حساس نیستن، برای که تصویر رو میبنده، صدا رو میذاره تو گوشش، یا داره مثلا فوتبال نگاه میکنه، سوربین هم داره گوش میده. اونایی که حساس هستن ببینن تصویر ما، حرکت دستمون اینجوری میکنیم مثل یه خط میشه یا همزمانه، در صورت اینه دیگه. بعد آقای خسرو بهرامی گفته بود آقا این اشکال از موقعی شد که شما اون دوربین 800 دلاری رو خریدی و خواستی تصویرت به جایی که انقدر باشه انقدر بشه. یعنی حقیقتا دیگه از بس خودمون چاق شده بودیم خجالت میکشیدیم، تصویره همش ما بودیم. و خیلی جالبه دوستان یادشونه که ما یه دوربین خریدیم 800 دلار، دوستان یادشونه که ما تقاضای کمک کردیم، دوستان یادشونه که کمک نکردن. آقای خسرو بهرامی میگه خب کسی هم که کمک نکرد، آقا وردار این دوربین رو ببر بده پس و همون تصویر قدیمی تو اینها خوبه. من واقعا بعض وقتا یه شعری هست میگه ما زیاران چشم یاری داشتیم، خود غلط بود آنچه ما میپنداشتیم، یه همچیزی. واقعا بارها گفتم خب اگه دوستان، حالا دوستانی که تو ایرانن عذرشون موجه، نمیتونن و ما هم نمیخوام که حمایت کنه، ولی دوستانی که تو کشورهای دیگه هستن چرا واقعا یه روز فکر نمیکنن سوربر تو خیابون دیدن، حالا میگه بیرون یه آبجو بخریم، دیگه یه آبجو بیرون که میخری 10 دلار پاد در میاد. حالا بماند، نمیدونم والله چی بگم، یا شاید هم اینجوری باشین که اکسور بیرم تو خیابون دیدید از خیابون اونوری در برید بمانه، یا شما میگی خب آقا چرا شما برای ما آبجو نمیخری. والا با این من یکم چایی بخورم ببخشید، چایی بنوشم، چون یه جایی گفتیم چایی بخورم، طرف گفت آقا چایی رو که نمیخورم، چایی رو مینوشم، ببخشید چایی رو ما بکنیم تو سوراخ دهنمون.
هیچ وقت از خودتون پرسیدید اگه خدایی هست چرا این سوراخ رو برای آب و خوراک و یکی دیگه چیه هوا گذاشته اینجا؟ ماشین به اون ماشینیش یه سوراخ این وره یه سوراخ اون وره، بعد میکس میشه بنزین و هوا و اینا، ولی خدا اومده یه سوراخ گذاشته اینجا سه تا چی میره یه قطره آب بره پس ملازمون اینجوری میشه. آقای خسرو بهرامی همچنین لطف کردن یه عکسی فرستادن که آقای سوربی نگاه کن این پسر جوونه، میگه من میلیون ها دلار از یوتیوب میسازم. آقا من الان اگر کوتمو در بیارم، پیرنمو در بیارم، لخت بشم، یه ده بهبانی نشسته بود لخت جلو تلویزیون، من بهش زنگ زدم گفتم احمق چی روشن اومدی رو ایر، ممکنه ویدیوی من از 1000 تا بره 5000 تا. اینه درآمدمونم از یوتیوب در یک ماه 90 دلار بشه مثلا 400 دلار به قول آمریکایی‌ها سووات. خب که چی بشه؟ اون وقت آقای خسرو بهرامی عزیز، شما که کار سخت میکنی، کار سنگ انجام میدی، همه قرار نیست بیل گیت باشن، همه قرار نیست جف بزو باشن، همه قرار نیست حتی خسرو بهرامی باشن، یکی هم میشه مثل سوربی بلد نیست راه بیزینس رو. دیگه هی به این نگیم آقا تو چه مشنگی ها، جمعه تا جمعه مثل چی میگن کفتر چی میگفتن امام رضا، میای همون موقع منتظر یکی برات دون بریزه. نه آقا اونا دونم نریزن من میام، چون این پشن منه. اتفاقا به این شاهین گفتم، بهتون یه بار گفتم، یکی دیگه از دلایل علاقه من به شاهین اینه که درست همون سنیه که من این کار رادیو تلویزیون رو شروع کردم، 41-2 سال 22-3 سال پیش بود که من این کار شروع کردم، بعدم میبینم همون قدم علاقمنده. این برنامه چیه؟ آقا این چجوری کار میکنه؟ ولی یه چی براتون بگم، یه شیطنتی کردم که یه کمی ازش خجلم، ولی خوشحالم چون این شیطنت من باعث میشه که این رو وادار کنیم همه کاری بره یاد بگیره انجام بده. هفته پیش قبل از برنامه ایشون گفت آقا این تلویزیون 24 ساعت روشنه، بعد شما یه کاری بکن 10 صبح اخبار بذار، 5 عصر فیلم بذار، نمیدونم 11 بعد فیلم لختی بذار اینا. گفتم آره فکر خوبیه، شما شروع کن شما خبر بساز من پخش میکنم. دوستان از هفته قبل از شنبه تا حالا من دوست دارم خانمش دخترش اینا که میتونه دخترش که اون که میتونه صحبت کنه بپرسیم چقدر به اینا اذیت کرده. از هفته قبل تا امروز صبح یه ویدیوی ایشون ساخته، یوتیوب یقشو گرفته، 10 بار من رفتم اینو بگیرم به من نمیدن، آخر امروز گفتیم آقا اصلا پابلیکش کن، چیز خصوصی که نیست که، پابلیکش کن، هر کی میخواد اونجا ببینه، نه چند تام اینجا ببینن. بالاخره به این نتیجه رسیدیم، ویدیو رو ما گرفتیم فلان. اولا من فکر کردم برنامه من متنوع، شما برید برنامه اینو ببینید و میخواستم ازت خواهش کنم شاهین اینم بنویسی که تو این برنامه راجع به چند تا موضوع صحبت کردی، ببینی اصلا میتونی ردیف کنی بنویسی، از بهروز وثوقی گرفته، از اون خانومی که چی میگن این چونه پایینش رو گرفته صحبت میکنه، از ما ایرانی ها که وقتی میخوایم کمک کنیم مطمئنیم که همه ما رو میبینن که این پول رو میخوایم بندازیم تو این صندوق. برید نگاه کنید پیدا کنید، 20 دلار این ترامپ توی مجلسی توی کلیسایی میخواست پول بریزه، اولا 3 بار این پوله رو وسط پاش شمرد که یه وقت 2 تا 20 دلاری نچسبیده باشه به هم، بعدم وقتی خواست بندازه تو سبد مطمئن شد که همه دوربینا میبیننش. دیدید رئیس جمهورا وقتی میخوان برن رأی بدن، آدمای معروف وقتی میخوان رأی بدن، رأی فوری نمیندازه بره، این کاغذ از اینجا میگیره، اینم قوطی رأی، همینجوری یواش یواش، بعدم وقتی هم میاره 3/4 رأی هم داخل قوطی هنوز نگهش میداره تا ملت همه عکسا رو بگیرن، اینا هم همینجوره. اینو گفته دیگه، انقدر موضوعات مختلف گفته و متنوع که من اول شروع کردم بنویسم یکی یکی بگم ولی نگفتم. کار قشنگی که انجام داده، بالاخره یه دوستی زنگ زد گفت آقای شهرام همایون دیدی چه استودیویی براش درست کردن؟ گفتم آقا بنده همین مشکل اینجا داشتم، چه استودیویی؟ این روزا شما با اسکایپ هم میتونی عکس پشت سرتو عوض کنی، بذاری کاخ سفید، بذاری برج ایفل، بذاری نمیدونم چی چیه اون دروازه آلمان، هر چی دلت میخواد. در هر صورت
یک برنامه ای رو آقای شاهین غلامرضایی استفاده میکنه که غلامرضایی درست میگم آره، از بس میگیم شاهین 2000 دیگه یادمون میره، نه 2000 یا شاهین 2000، یه برنامه رو استفاده میکنه که یه استودیوی خیلی بزرگی رو نشون میده، نشسته پشت میز و اینا، هفته قبل وایساد اونجا خبر گفت، گفتم آقا این قلابی بودن این صفحه رو شما دو برابر داری به مردم نشون میدی، چون وقتی یکی وای میسه باید اون میزم پودیوم بلندتری باشه، مثل شما تو رستوران اگه برین جایی که قرار بشینید بلنشین وایسین نوشابه بخوری همه نگاهتون میکنن، ولی اون قسمتی که بار هست اون میزش بلندتره. گفت چیکار کنم؟ گفتم بشین. نشسته یه کمی با تنظیم نیست، هنوز خودش یاد میگیره، خودش نگاه میکنه، بهترین ایرادگیر منتقد خانومته، به همسرت بگو اینو نگاه کن به عنوان یه بیننده، بعد ببین آخرش بهت میگه که این مرده که مزخرف میگه، یا این که میگه عجب پروگرامی بود باید به دو نفرم معرفیش کنم. ما که هر کاری کردیم توی این 20 چند سال همسرمون یک برنامه رو نگاه نکرد، یعنی من فکر کرده اگر برنامه من نگاه کنه ممکن کارمون به طلاق بکشه. بگذاریم شاهین عزیز، وقتی یه کسی برنامه رو اینجوری درست میکنه باید چند تا شات باشه، حالا یا این شاتات شما دو سه تا دوربین میذاری با پات سویچ میکنی یا با چیز عوض میکنی، یا اینکه دوربینی میذاری که ریموت کنترل داره، همینجوری که داری صحبت میکنی یواش میگیری این سلولی زوم این میشه، از اون دور که داره استادیومتو نشون میده میاد نزدیک، اون عکسی که اون پشت سر ویدیویی که هست خیلی چشمو اذیت میکنه، اونو میتونی اطلاعات تماس اسم برنامه اون خبری رو که داری نشون میدی یه قسمت هم اونجا نشون بدی، خیلی چیز اذیت میکنه، احتمالا همون ویدیویی که ماشین خیابونا بوده حالا چون اومده نزدیک چیز شده، میدونم ست صفحه سبز هست میخوای اینا رو پر کنی یا دوتا، اینا این اشکالایی بود که من دیدم، ولی اگه یه روز خاصی حدود 135 دلار پول یه ساعت به من بده، برنامه چقدر 30 چند دقیقه بود مسکه، از تو 100 دلار میگیرم، اون موقع برات مینویسم برات میفرسم، ایتمایز میکنم، یک تصویرت اشکالش اینه، صدا و فلان مثلا سینک نبود این و این. البته خب میدونم خیلی ها میگن آقا برو تو شدی ترشباله تراوش پیاله یا صافی، شدی صافی که این همه سوراخ داری، حالا میای به اسم همون حسم درسته یا کفگیر میگی برو 9 سوراخی، این بنده خدا تازه شروع کرده حالا 9 تا سوراخ هم داشته باشه، تو که خودت این همه مدت هست این همه سوراخ داری، در اصل بگذاری باشه، حتما دم شما گرم که میگی. یادت باشه دوست آن است که میگه من بهت گفتم، دشمنت اونه که میگه من میخواستم بهت بگم. شما میای میگه آقا این شیشه شکست افتاد اینا، یه نفر میگه آره من دیدم میخواستم بهت بگم، همون موقع دوستی تو با این قطع کن. ولی یکی میاد میگه آقا این شیشه شکسته ممکنه یه بچه یه چیزی دستش ببره، به اون یه آبجو هم بیشتر بده. در صورت مرسی، متشکرم. این ماجرای برنامه ساز کیه؟ تلویزیون چیه؟ الان که این روزا معنی همه اینا عوض شده، میتونیم دیگه برگردیم بگیم به اینا رسانه، دیگه تلویزیون این نیست که فقط تصویر داشته باشه. الان این رادیو مانی شروع کرد، آقای مانی بنده خدا اون موقع فکر کرد مثلا میشینن با هم صحبت میکنن، بعد یه دوربینم گذاشت 17 دلار شما میتونی یه دوربین بخری. آره این دوربینه رو من دارم، یه دوربین بسیار خوبی است، فول اچ دی، بعد اگه کسی خواست 20 دلار یه 10 دلار هم بذاره که ما براش پستش کنیم. دوستان تصویر 1080 به شما میده، 1080 پیکسل و خیلی چیز جالبی، اگه کسی خواست چون باید پستش کنیم، اگه کسی اینجا ها بود همون 20 دلار، حالا یکی هم 50 دلار حمایت کنه بعد براش بفرستم راه دوری نمیره، البته مثل اون دوست خوبمون نباشه که حالا ازمون هم قهر کرده خیلی ماجرا، ما بهش گفتیم آقا شما این چیزی که گرفتی از ما پولش فرستادی اینا سگ خور و ملا خورش کردن، یا یادت رفته پول رو بدی، برداشت یه چیزی نوشت که من اون چیزای قبلی که گرفتم نمیخواستم، حالا اینو برداشتم جای اونا، اصلا من مونده بودم داشت مغزم میترکید. میدونی از بعضی ها یه انتظارهای داری شما، از بعضی ها انتظار نداری، من سعید یکی از اونایی بود که ازش انتظار نداشتم، حالا این برنامه ها رو نمیدونم نگاه میکنه توی یوتیوب
جای دیگه نگاه میکنه، به یه اسم دیگه میاد نگاه میکنه، ولی هرچیه من حتی حاضرم یه برنامه شما بیای صحبت کنی، منم صحبت کنم. آخه این چه حمایتی بود که شما دوربین ما رو گرفتی، میکروفون ما رو گرفتی، گوشی ما رو گرفتی، اینو گرفتی، اونو گرفتی، بعد 110 یا 120 دلار دادی، ما چند دلارش رفتیم پست کنه. بعد چیز بعدی، حالا همه اون چیز بعدی 30 40 دلاره. بعدم ما که بابا داداشتو نکشتیم، خدا بیامرزه اون داداشتو، خدا نمیدونم عمر بده به این داداشتو، اینا ما که داداشتو نکشتیم، پدرتو نکشتیم، ازت سوال کردیم سعید جان این پولا رو فرستادی یا نه؟ بگو نه نمیخوام بفرستم. ما میگیم آقا خیلی ممنون، شما انقدر کمک کردی به تلویزیون مردم که این اینا یه بار ما به شما کمک کنیم. ولی اون چیزی که نوشتی احمقانه بود، واقعا احمقانه بود. خب خیلی ممنون دوستان عزیز. این ماجرای رسانه، بهتره بگیم رسانه، چون دیدم بعضی هم میگه تلویزیون مردم تیوی، نه آقا دیگه مردم تیوی یعنی تلویزیون مردم. بگذاریم، حالا برنامه ساز کیه واقعا؟ مجری کیه؟ خبرنگار کیه؟ ژورنالیست کیه؟ آقا من نمیخوام بگم من تنها کسی هستم که تو این رادیو تلویزیون های ایرانی 3-4 تا دوره کلاس های مختلف رو دیدم، از اینکه چگونه تهیه کننده برنامه باشی، چگونه مجری برنامه باشی و آی مووی. اون دفعه من به این شاهین گفتم آی مووی و فلان، باورش نمیشد که آقا من اول رفتم آی مووی خوندم، بعدن تو هر جا کار کردیم دیدیم اینا ویندو دارن، ما برگشتیم به ویندو. و الا اگه کسی میخواد کار مدیا انجام بده اصلا نباید ویندو رو تاچ کنه، مثلا از موقعی که دیگه انکودرش هم بست و نمیدونم اینا، برید سراغ اپل. اپل چی میگن؟ آوانگارد تو این کار، پیشرو تو این کار. در صورت ممنون و متشکر. این ماجرای تلویزیون کی هست و چی هست و اینها رو بگذاریم. خب برنامه شاهین رو از امروز تا موقعی که یه برنامه دیگه اون بسازه و به دست من برسه، میدونید ما این کارو میکنیم. مثل اینکه اینجا یه پاساژه، ما یه مغازه‌شو میدیم به شاهین، یه مغازه‌شو میدیم به آقای اکبری، یه مغازه‌شو میدیم به همین سعید که ازمون قهر کرده، یه مغازه‌شو میدیم به پتیک. پتیک دوست داره توش کاشی بذاره، آقای اکبری دوست داره سیگار که دیگه نمیکشی نه، حالا هرچی مشروب بذاره بفروشه، شاهین دوست داره ویدیو بذاره توش بفروشه، ما میگیم این مال شماست. حالا میخوای این ویدیو رو برداری یه ویدیو دیگه بذاری، من این کار رو هر وقت شما انجام بدی برای من 5 دقیقه کار داره که ویدیو رو بگیرم جایگزین کنم توی این برنامه. به اصطلاح بهش میگن پلیلیست. پلیلیست یادتونه اون وقتا یه چیزی ساختن چقدر خوشحال شدیم قبل از سی دی، یه صفحه هایی بود این میمد مثلا 5 تا صفحه شما میذاشتی، این صفحه طلاب میافتاد، این میرفت کنار بازی میکرد، پلی میکرد، موزیک گوش میدی، بعد نوبت بعدی میشد میره. چقدر قشنگ بود، چه سیستمی، این سوزنه میرفت کنار، اون بالایه میمد یه دونه رو مینداخت، بعد این روی این قرار، از این اوضاع. بعد شد سی دی پلیر، یه دفعه دیدیم آقا به جای هر 3 دقیقه یک صفحه بذاریم الان یک ساعت شده رو سی دی، بعد سی دی ها شد 2 ساعت، 4 ساعت، 8 ساعت، الان که دیگه میگه 2000 تا آهنگ بذار توی یو اس بی یا یه اس دی کارت، بعدم بذار تو ماشین، اصلا هیچی دیگه. هفته یه بار میگه 100% هفته یه. هیچ وقت نگو 100%، برای که خدایی نکرده یه اتفاق بدی افتاد یا انشالله یه اتفاق خوبی افتاد مجبور شدی اون کار رو انجام بدی، نمیتونی اینو بسازی. دیدی دیگه، یکی از مشکلاش این بود، میگی یه فیلمی رو من گذاشتم اصلا کاری به فیلم آهنگش نداشتم، آهنگ پشتش این بوده، یوتیوب رقمو گرفته. بله، بعد یوتیوب میگه این قسمت ها رو یا میخوای وردار یا میخوای میوتش میکنیم یا این یا اون. حالا میفهمی وقتی من میخوام یه چیزی نشون بدم میگم لینکش تو فیسبوک میذارم، عکسش رو نشون میدم، ولی حاضر نیستم با یوتیوب. با یوتیوب شما میتونی بهش بگی fair usage، ولی بعد تایم که شما نامه نگاری میکنی یک ماه میگذره و دیگه اون ویدیو دیگه کسی سراغش نمیره، مخصوصا اخباری که به این سرعت میگذره. من به شاهین پیشنهاد کردم که برنامه زنده بذاره، خندید نوشت آقا من اصلا وقتی اسم برنامه زنده میاد تنم کهیر میزنه. گفتم اونم اگه خواستی من یه ساعت بهت آموزش میدم، اینه که یه جایی با هم بیذاریم ویدیو صحبت میکنیم، برات میفرستم ویدیویی رو که با هم صحبت کردیم، یا بهترینش اینه بری بشینی جلو آینه. حالا جلو آینه هم نشینی، اون وقتا به ما میگفتن بشینی جلو آینه، چون هر کسی تو خونه دوربین و
تلفن فیلم برداری نبود، می رفتیم جلو آینه می نشستیم، بعدم دیگه نمیدونستیم که حالا چی شد. بهترینش اینه که دوربین تو بذاری، تو که ماشاءالله دوربین داری، تلفن داری، ضبط کنی، یه برنامه بذاری، همون موقع بگی که مثلا الان امروز 16 ماه جولای هست، ساعت 2:38 است، فکر کنم 2:38، چشم درست نمیبینه. بله. و از موضوعات مختلف صحبت کنی، مخصوصا چون شما گفتی که تا یه خبری رو میگی و اینها میخوای این فیلمو بسازی، اون خبر کهنه شده. ولی اگر برنامه زنده باشه، ببین من الان اگر فلان هواپیما بیفته یه نفر برای من بفرسته، من میخونمش. خب راست میگی، مثل این دفعه میشه اینجور اونجور. من امروز منتظرم که آقای مسعود کردار هم با ما تماس بگیره، چون ایشون تلاش میکرد که پیام بذاره و اینها و نمیتونست. دلیلش هم اینه که به جای تلفن معمولی اون واتساپ روشن میشد. من نفهمیدم این واتساپ هم چرا نمیذاره شما مستقیم آدما رو اضافه کنید. شما یه لیست تو واتساپ داشته باشی، یه لیست تو تلفنت داشته باشی. میگه نه، اگه میخوای با آقای اکبری صحبت کنی، اول برو اکبری رو بذار توی کانتاکت لیست تلفنت، بعد از میخواد ببینه این جاسوسی کنه رو. اصلا من نمیفهمم چرا این کارا رو میکنه. در هر صورت من با آقای مسعود کردار گفتم میتونید از طریق فیسبوک، میتونید از طریق دوستان، اگر سربی یکیش کمه براتون، میخواین دو تا بذارن. گفت یکی نبود، دو شد، خونه پر از گل شد. بی تربیتا. خب بماند. ربایش مسیح علی نژاد برای آقای فضائل عزیزم. نوشتم آقای عزیزم، واقعا فکر میکنی آخونده اینقدر احمقن؟ حالا ما فکر میکنیم واقعا اینقدر احمقن؟ فکر میکنی این احمقا میتونن 5 آدم احمق پیدا کنن که حاضر باشن تو این شرایط که یه ما پیش اون آقای اسدالله، اسداللهی فامیلش، اسداللهی فلان توی نروژ اینجوری شد، حالا این اینجوری بشه؟ بعضی ها باور دارن به دلیل اینکه خانم مسیح علی نژاد گویا جدیدن با مجاهدین یک نمیدونم بزم و نظمی دارن و رفت آمدی دارن و اینها، میگن اینا خودشون این کارها رو ماجرا رو کردن. ولی من دارم به شما میگم دوستان، شما اون دادخواست دادگاه آمریکا رو به انگلیسیش بیارید، با هم پاراگراف پاراگراف، خط به خط بریم جلو، ببینیم اصلا اسمی از خانم مسیح علی نژاد در این هست یا نیست. بعد اون ماجرایی هم که گفتم که پلیس میاد ایشونو میبره خانه امن، نه یکی، نه دوتا، 3 خانه امن. بعد این میگه همسایه ها میمدن برای ما خوراک درست میکردن، میمدن بچه هامو بغل میکردن فلان. خانم اصلا قرار نیست که شما رو بشناسه. شما از کجا میدونی که همون همسایه خریده نشده که شما وقتی میاد براتون خوراک درست میکنه توش سم باشه؟ اون وقت کسی تهدیدش کردن، پلیس اومده جلو آپارتمانش وایساده، اف بی آی هر روز میاد 12 تو اتاق. بعد همه نگرانی ها رو ول میکنه، نگران اینه که گل آفتاب گردون. گل آفتاب گردون یه چیزی من فکر کنم وحشی اصلا همینجوری میمد بالا، خیلی هم رشد میکنه. حالا به پلیسا گفتم این گلای آفتاب گردون هم اینا رو کی آب میده؟ خب اف بی آی هم لابد 4 مأمور کرد که بیان گلاتو آب بدن. بعد خود خانم مسیح علی نژاد، دوستان برید نگاه کنید، سربی اینو علکی نمیگه، والا به جان باباتون، به مرگ مادرتون سربی مأمور نیست، فقط اعصابش خرد میشه که میاد میگه پلیسا گفتن ما اینجا از 5 تا 12 شب هستیم. یعنی آقای ایکس، خانم ایگرگ، اگه میخوای حمله کنی، خونش رو آتیش بزنی، بچه هاشو بدزدی، از 12 شب بیا تا 5 صبح، درست همون ساعتی که تمام خلافکارا کار خلاف انجام میدن، پلیس ایشونو ول میکنه میره خونهشون. از 5 میاد تا 12 شب، ولی 12 تا 5 میرن خونهشون. خنده داره. صدا با تصویر هماهنگ نیست. تا ونزوئلا 70 با قایق‌های تندرو زمان میبره که این بز را بدزده. 70 تو اقیانوس و نمیدونم فلان. آخه این چه ماشینی باشه که 70 بنزین داشته باشه؟ شما چجوری میفهمی که صدای من هماهنگ نیست؟ اینه که من وقتی دهنمو میبندم هنوز صدا میاد،
یا صدای تموم میشه دهن من تکون میخوره، میخوام ببینم صدا جلوه یا تصویر جلوه. بهترین آزمایشش میدونی چیه شاهین؟ اینه، نگاهی تو دوربین میکنی، این صدا با این برخورد باید یک باشه. بهتر از این اینه که بشماری، بگی یک دو سه، اون وقت اگه سه بعد از این اومد میشه صدا عقبه. ضمناً جدولش هم تو همون OBS هست، میری و OBS وحشت کرده بود امروز، میری تو OBS، بذار بهت نشون بدم، میری تو OBS نگاه کن، من این صفحه رو بیارم بهت نشون بدم. یکی میگه آقا تو عجب آدمی هستی، همه برنامه هاتو میاری به مردم نشون میدی. گفتم آقا من ترسی ندارم، من معلمیم که دوست دارم هرچی بلدم به کسی که میخواد یاد بگیره بگم، حالا اون یاد گرفت خب برای من بهتر، برای خودشم بهتر. نگاه کن عزیز، این پایین که مال آدیو هست، الان من حرف میزنم، نگاه کن اینجا، آه شما نمیبینی اصلا کجا میام، بیا اینجا رو بزنم، اوکی یک کامرای دو، خب صفحه من چون صفحه رو نشون میدم اینجوری میفته داخل هم، اب نداره اون مهم نیست، مهم اینجاست، اینجا میبینی مال آدیو، این بذار کوچیکش کنم، شاید کوچیکش کنم بهتر باشه، این برای صداست. من اون دفعه با برنامه آقای لادن که مشکل داشتیم، با دوستی که کارهای تکنیشنی ایشون رو انجام میده، به این نتیجه رسیدیم که 250,000 خوبه. میای ادوانس، بعد نگاه کن این دور، این میکروفونه 250 میلی سکند. حالا من میبرمش میذارمش مثلا رو 100، شاید اون تغییرایی که دادیم این رو هم درست کرده. حالا ببین از این 100 که شد بهتر شد یا نه. کار جالبیه، میدونی چرا؟ چون هر روز میگه اول صدای دستتون اومد، پس صدا جلوه، من الان بردمش یکم عقب‌تر. حالا درسان اینا رو هی باید کار کنی، اینا رو ببین. آقا من 22 سال این کار کردم، تا روی برنامه‌ای فکر میکنی استاد شدی اون برنامه از بین میره. من انکودر 2003 ویندوز رو از خیلی از این آمریکایی‌ها بیشتر میدونستم. طرف میگه آقا تو همش میگی انگلیسی زبان سوم منه، ولی اینا رو بلدی فلان، میگه آقا کار کردم، ولی رفت مرد باطل شد. حالا مجبور شدم OBS و وید بلاستر و یکی دیگه هم هست اکس سپلیت، اونو امتحان کن، اونم برنامه خوبیه اکس سپلیت، یا خیلی برنامه های زیادی هست. در صورت اینجوریه، میگه درست شد. ببینید دوستان من یاد گرفتم، پس صد اون یکی با اون ویدیو ستینگ قبلی که خراب بود 250 بود، حالا با 100 میگه اوکیه. خیلی ممنون، متشکرم. اگه دوستانی مثل شما بگن ما رفعش میکنیم. تشکر از آقای خسرو بهرامی، ممنونم. آقا اگه دوست داری حمایت کن، ایشون گفته بود که اگر بخوای میتونم بیام اونجا. یه جوری هم گفته بود من نگران شدم که شاید آخرین باری باشه که بیام اونجا و اینا. من گفتم نه، من از موقع کووید دیگه تصمیم گرفتم به اصطلاح کسی نیاد اینجا. الان مخصوصا وسایل خوبی هست، زوم هست، تیم هست، فیسبوک هست، اسکایپ هست، دیگه احتیاجی نیست شما 4 ساعت رانندگی کنی بیای. و باور کن من دیروز یه جایی قرار بود ساعت 5 باشم، یه دفعه از سر کار من زنگ زدن گفتن کارمون گیر افتاده، میتونی کمک کنی؟ گفتم باشه. رفتم اونجا، جایی رو که قرار بود ساعت 5 باشم بهشون زنگ زدم، گفتم من زودتر از 7:30 نمیرسم. این برنامه ها وقتی پیش میاد، اون وقت شما از نیویورک بلند شدی 4-5 ساعت صبح زود راه افتادی بیای اینجا خسته خورد، بعد منم اینجوری کار شکنی کنم اعصابت خراب میشه، دوستیمون به هم میخوره. ولی اگه دوست داری هم حمایت کن، اگه دوست داری برنامه داشته باشی، برنامه بگی ساعتی، 1 ساعت، نیم ساعت، 2 ساعت، 10 ساعت برنامه بگیر. از قبل ما اعلام میکنیم و میتونید هر چی دی میخواد بگید و هر حرفی دارید. این کارو قبلا آقای بهرامی انجام داده. و اما آقای شاهین خان از من پرسید آقا این بالاترین چیه؟ براش گذاشتیم. بعدم من چون آدم تنبلی هستم، معلم خوبی هستم، فوری به طرف یاد میدم که خودش کارا رو انجام بده. تو آمریکا مثالی هست، ایرانی هم الان خیلی استفاده میکنن، میگه برای این ماهی نگیر، چون فردا میاد میگه یه ماهی دیگه برام بگیر، فردا شبم میاد میگه یه ماهی دیگه بگیر. میگه ماهی گیری رو یادش بده، میره برای خودش ماهی میگیره، تازه گاهی وقتی هم برای تو ماهی میاره. البته ایرانی ها اون قسمت دومیش انجام نمیدن، همچی که ماهی گیری یاد گرفتن میرن، اگه یکی هم پرسید ازش آقا کی بهت یاد داده، اصلا یادش نمیاد.
که بگه فلانی یاد من داده بمانه. گو این چیه بالاترین؟ گفتم اینه. رفت اولین ویدیوش که گذاشت یه دو نفر تماس گرفتن، آقا ما حمایت کردیم شما حمایت کن. این میگه من نمیفهمم حمایت کردیم یعنی چی. گفتم آقا اینم یه چیز مسخره ای که ما ایرانی ها راه انداختیم. I follow you, you follow me. در صورتی که قرار نیست. I like you, you like me. قرار نیست. قرار اینه که آقای اکبری یه چیزی گذاشت من خوشم اومد، اینم اشتباهه. باز فیسبوک باید یه منفی هم بذاره، چون بعضی وقتا شما به یه چیزی مثبت میدی انگار با اون کار خلافی که انجام شده موافقی. کمه دیگه، باید حالا یا بنویسه آدم توضیح بده. این یه چیز بیخوده آقای شاهین خان عزیز. ایرانی ها راه انداختن که آقا من مثلا 700 نفر فالوور دارم، فالوورش همین جوریه هی اینو اونو فالو کرده، به اونا رو گذاشته توی اینجا میگن کورنر، گذاشتن توی شرمندگی، نه توی خجالت هم نه، توی چی میگی طرف روم نشد، میگه قرارشون میدن توی اون توی تعارف مجبور میشه بیاد حمایت کنه. اینا بی خوده. اگه کسی نظر داد شما میتونی بری در قسمت نظرها به نظرش نظر بدی، ازش تشکر کنی، یا بهش بگی نه این چیزی که شما میگی اشتباهه، وایسی اونجا کلکل کنی، بعدش هم به فوش خوار مادر میرسی. خب من توی هفته قبلم یه فیلم معرفی کردم، این هفته یه فیلمی به نام باتلاق وان. وان این شهریه که تو ترکیه است، بعضیا وانم میگن مثل ون ماشین فلان، نمیدونم تلفظ صحیحش چیه. مهم اینه که من بگم شهر وان در ترکیه، هر قدم غلط گفته باشم شما بفهمی شهر وان در ترکیه. یه فیلمی من اول فکر کردم مستنده، یه مش نگاه کردم بعد دیدم نه این که هنرپیشه است، این اینجوریه فلان. نه برید این فیلمو ببینید. الان چون ما خانم این خانم زارعی هم اسمش روجین یا راجین، نمیدونم اسم کردیه کجایی، باید از رو پرسم. تو رو در بایسی خیلی ممنون منکو اچ صادقی، من هیچ وقت اسم شما رو ندیده بودم تا حالا، در اصلا خوشحالم که بیننده برنامه هست. گاهی اوقات مشکل صدا و تصویر از گیرنده بیننده هم هست. خیلی ممنون، اینم شما درست میگی، باز ممنون و متشکرم. و هنوز دارم دنبال یه چیزی میگردم روی فیسبوک، ما باید این قدرت پخش رو بیاریم پایین. فیسبوک بعض وقتا میره رو 6 گیگابایت، لازم نیست، شما باید رو 1000 میلی بایت یا میلی بیت پر سکند باشه که میشه 1 گیگابایت، بهترین تصویر رو بهت میده. در هر صورت اینا بعضی هاشون من با فیسبوک میگم آقا چیه شما درست کردی فیسبوک لایو از یک دستگاه کامپیوتر مال آپولو 11 مشکل تره، در صورت که همینو تو چیت گذاشتی توی چیه این قلندر توی آیفونت گذاشتی میزنی یه دکمه لایف میره لایف، پس چرا همون رو این نمیذاری؟ جوونن، ما زبون اونا رو نمیفهمیم، اونا هم زبون ما رو نمیفهمیم. بگذاریم. آقای خسرو بهرامی، اون چیزی که شما گفتی، اونایی که 2 میلیون میسازن امیدوارم 10 میلیون بسازن. خیلی هاشون دروغ میگن دوست عزیز، باور نکن. من با آقای شاهین خان نشون دادم که آقا وقتی 1000 نفر میان میبینن این ماکسیمومش 2-3 دلار میشه، تازه اونم بغلش بزرگ مینیسه. این چیه؟ بگید تخمینیه. آخر ما که بهت میخوان بدن 70-80 دلار بهت می 70-80 دلار بهت میدن برای وبسایتت، برای نمیدونم یوتیوبت، برای همینا 10 بارم اذیتت میکنن، ایراد ازت میگیرن، هی باید برای که حسابت قطع نشه براشون نامه فدایت شون بنویسید. برید دوستان باتلاق وان رو پیدا کنید، نگاه کنید، نظرتون رو درباره این بگین، مخصوصا چون درباره این فیلمی هست که خانم روجان درست کرده برای ما فرستاده. اون چیزی که باز شاهین تو گفتی، اگر اون سین و یکی دیگه چیه سورس و اینا رو خوب بلد باشی اجرا کنی، درست بذاری قبل از برنامه، این عوض کردن بک اند فورت فرام ویدیو فرام تصویر اینا هیچ کاری نداره. ببین من الان با این ماوس دیگه نمیشه بیارش بالا، با این ماوس میام میزنم پلیر 2. ببین قبلا رو پلیر 2 این عکسه هستش، دیگه نه تنظیم میخواد نه اندازه میخواد، اینو نشون میده. حالا به جای این سعی میکنم فیلم خانم زارعی رو روی صفحه فیسبوک خود من نشون بدم. باز ببین یک
یکی از این صفحه های وید بلاستر رو من گذاشتم که مثلا آقای نیساری که امروز ساعت 3 مهمون ما هست صفحه ایشون باشه، یکی دیگرش رو میذارم همین صفحه خودمون که قبلا هم شما دیدی، الان اینجوری بهت نشون میدم، یا بذار تمام صفحه فیسبوک رو بذارم. بعد این خانم زارعی، امیدوارم که حالا چیز نشه به اصطلاح، با وجود که مال خودمون هست ویدیو، چون این ویدیو رو ایشون گذاشته و اینها، حتی به این بنده خدا گفتم من ویدیوتون رو تو فیسبوک میذارم، شما هم تو فیسبوک بذار. گفت والا من خجالت میکشم. گفتم خانم شما که نه دزدی میکنی نه هیزی میکنی، از مردم از هموطنات طلب کمک میکنی، باید افتخارم بکنی. حالا بیاین پایین، بیاین پایین، این ویدیویی که من دیروز گذاشتم اینه، نوشتیم پناهجویان را دریابیم، اگر مایل هستید به ایشان کمک کنید. دوستان دقت کنید، مستقیما با خودشان تماس بگیرید، یعنی همون جوری که گفتیم ما دیگه نمیخوایم اینجا پولی برای کسی بگیریم، پولی برای کسی بفرسیم، توش حرف و حدیث در بیاد. سالها پیش من برای دو تا چرخ سوار 12,000 دلار جمع کردم، تلویزیون داور رنگارنگ، خب بدبخت اومده بود خرجشو کم کرده بود، چند نفر نشسته بودن اونجا تلفن جواب میدادن، کردیت کارت ها 5% پول میگیرن، پروسسینگ فی میگیرن، اومده بود داده بود. آقا میگفتن تو تلویزیون رنگارنگ پول جمع کرد، پول دوچرخ سوارا رو خورده. اون جالبه، خود اون آقای حسن و یکی دیگه هم الان اسمشون یادم رفته، حسن و علی بود یا امیر بود، اونا میگفتن آقا ما خیلی هم ممنونیم، اصلا همچین انتظار نداشتیم، توی لس آنجلس با اون لس آنجلسی با اون همه ایرانی نتونستن یه کاری مثل این برای ما انجام بدن. دوستان این ویدیو هم در صفحه من هست، هم به اصطلاح امیدوارم خانم زارعی هم گذاشته باشه. خانم زارعی کسی هست که سالها پیش از ترکیه با من تماس گرفتن، من گفتم یه دوستی دارم در ترکیه، اون موقع علی ترابی هنوز آدم بود، خیلی مسیحی نشده بود، وقتی به علی ترابی گفتم یک همچین بانوی اونجا هست، اونها هم کمک کردن، ایشون هم تشکر کردن و گذشت و رفت. حالا گوش کنیم ببینیم خانم، ببینید دوستان اگه شما هم ویدیو درست کنین، 100 نفر هم که درست کنن، من اصلا برنامه ها رو به جای اخبار شاهین با این ویدیوها پر میکنم که این ویدیوها بچرخه. حالا دروغ میگن، راست میگن، پول رو از شما میگیرن، به جایی که البته گردن این خانمم از این فرح وهرا هست، به جایی که واقعا خرج بیماری خودشون و بچهشون کنن، میرن کیف لوی بوتان میخرن، اون مسئولش گردن خودشون. ولی باز یه چیز دیگه من اضافه میکنم، شما فکر کنید 1% اینا ممکنه درست بگن، شما برای اون 1% کمک کنید. بشنوید با هم صحبتهای خانم روجین زارعی. من از این فامیل زارعی خیلی بیزارم، چون فامیلیم سربی بود و اون مدرسه‌ای که ما درس می‌خوندیم جنوب شهر شیراز بود، همه از اون دهات و پایینش اینا میمدن، همه فامیلیشون زارعی بود. بعد من با وای میسادم 33 نفر هی میگفتن زارعی و زارعی و زارعی تا بعد نوبت من بشه. یه بار دیگه از اول میذارم، ببخشید چون من داشتم صحبت میکردم، صداشم زیادتر کنم، اجازه بدیم. وطنان گرامی، من پناهنده ایرانی هستم در ترکیه به همراه پسرم، بالای 7 ساله که اینجا پناهنده هستم و تو شرایط خیلی خیلی بدی هستیم در حال حاضر و احتیاج دارم که اگر دوستانی که صدای من رو میشنون میتونن به من کمک کنن، تو این شرایط واقعا ممنون میشم. از آقای صوبی هم تشکر میکنم که به من اجازه دادن این ویدیو رو بگیرم و شاید دوستانی که اون وقت هستن بتونن کمی به ما کمک کنن. ما بیمه نداریم، اجازه کار نداریم، اجازه خروج از شهر رو نداریم، عملا اینجا یک کمپ بسته است و هیچ حمایتی از هیچ جا نمیشیم، حتی دولت ترکیه هیچ کمکی به ما نمیکنه. واقعا اگر کسی میتونه به ما کمک کنه خیلی خیلی ممنون میشم. خب ما امیدواریم افرادی پیدا بشن کمک کنن. من این لینکشون هم اینجا گذاشتم، نوشتم مستقیما با خودشون تماس بگیرید، روی این لینک کلیک کنید،
این لینک هم میزنیم که شما صفحه ایشون رو ببینید، میتونید اونجا با خودشون مستقیما تماس بگیرید، مستقیما صحبت کنید و یکی برای من حساب کنه که این تلویزیون مردم که 2 ساعت سربی برنامه داره، 1 ساعت آقای ارشاد برنامه داره، امیدواریم 1 ساعت هم شاهین برنامه داشته باشه، 1 ساعت هم کانون و آوا، میشه 1 و 1 و 1 3 با 2 5 ساعت، منهای 24 کنید میشه 17 ساعت. 17 ساعت رو ضرب در 60 کنید، این میشه دقایقش، تقسیم بر 3. ببینید اگه هر ایرانی 3 دقیقه ویدیو بفرسه به همین سادگی که این خانم درست کرده و منم 5 دقیقه وقت بذارم عکس صفحهشون، لینک صفحهشون رو بذارم، چند نفر میتونن در 24 ساعت صدای نیازشون رو یا دستشون رو به صورت به سوی شما دراز کنن؟ یا اینکه حالا ما بشینیم فیلمای اینو اونو برداریم، فیلم سینمایی اینو کش برم. البته امروز میخوام براتون فیلم آذربایجان نشون بدم که ببینید آذربایجان در 25 سال از کجا به کجا رسیده. این خانم روجین زارعی هستن به نظر میاد، یا زرتشتی بودن یا زرتشتی شدن. نوشته ای اهورا مزدا، آرزوی کسانی را راست و نیک اندیش و درست کردارن را که تو آنها را میشناسی برآورده ساز. من دوستان خودم یه جوری به هم بر میخوره وقتی کسی به خدا و اینها باور داره بعد به دوستان میگه وضع من خرابه. میدونید چرا؟ برای که خدا خواسته شما اینجوری باشی، باید با خدا دعوا کنی. گفتم بهتون من کمک میکردم به یه کسی، کارهای چیز شد انجام میدادم رو تلویزیونش و اینها، اون موقع تلویزیون داشت، بعد آخرش میگفت آی سوربی امیدوارم هرچی از خدا میخوای بهت بده. گفتم والا اگه من از خدا میخواستم چیزی میرفتم مینشستم خونه، ولی من میام کار میکنم، یعنی از شماها انتظار دارم. میدونید حالا این دوستان به هر دلیلی حق دارن هر دینی میخوان برن فرع و هر بخرن به این گندگی بنزن تو گردنشون که اصلا گردنمون بیاد پایین. ولی دوستان این اسلامی که امروز تو ایران هست یکی از ماجراهاش همین بدبختی مردم از زرتشتی بوده، از مغان بوده، از پادشاهان زرتشتی بوده، ظلم و ستم و مالیاتی که به مردم میکردن بوده. اسلام هم اومده این وسط گفته من همه تون برابر و مساوی. آقا شد 3 و 1 دقیقه بریم سراغ آقای نیساری. ما امروز کارمون شده عذر خواستن، اول از آقای ابوالفضل بهشتی، نمیدونم چرا همش میخوام بگم عباسی، از ابوالفضل بهشت، دکتر ابوالفضل بهشتی عذرخواهی کردم که ساعت اینجا رو با فرانسه به جای 6 ساعت 4 ساعت حساب کرده بودم، حالا هم از آقای نیساری. ولی خب این دوستان میفهمن که ما مشکلمون چیه. با آقای نیساری گفتم آماده هستی برای صندلی داغ؟ بیا bring it on. این صدای خوبه، bring it on یعنی بیا جلو، مثل اون چیزی که احمدی نژاد به جورج بوش گفته بود. و آقای یزدانی اینجا هستن، در حین برنامه شما میتونید سوالاتتون رو بپرسید. آقا عجب تصویری، عجب نوری، عجب ماشاءالله ماشاءالله خیلی عالی. چرا؟ برای که سوربی ایراد میگیره، میگه آقا این امروز عکست پشتش سفیده، امروز عکست اینجوره، این دوستان میرن درستش میکنن. آقا looking good looking sharp. من ساکت میشم، میکروفون در اختیار شماست، بفرمایید. دوستان عزیز با آقای فرزاد نیساری هستیم. آقای نیساری چه حال چه خبر؟ زنده و پیروز. درود بر شما و میهمانان گرامی، همیهنانی که این برنامه رو که الان و بعد نگاه میکنن. درود بر استادانی که به من درس زندگی و انسانیت آموختن و مهمتر از همه درود بر فرزندان گرسنه و بیسر و پناه ایران که دست روی آنها را از راه دور میبوسن. فرزاد نیساری هستم، از ایل قشقایی، سرباز میهنم ایران، خدمتگزار مردم ایران. آقای نیساری حتما در جریان این ماجراهای آدم ربایی، اعتصابات ایران، حالا یا متاسفانه یا خوشبختانه، میگم من این کلاسایی که میرفتم برای تهیه کنندگی یا مجری به هم یاد میدادن که اگه یه روز مهمونت نیومد یا کاغذ خبرات مثلا افتاد تو آب بارون خیس شد، همینجوری یه نگاهی بکن دوربر، یه چیزی رو بساز.
به اون معلممون که یه خانم آمریکایی بود گفتم که یا خوشبختانه یا بدبختانه من از یه کشوری هستم، 22 سال پیش اینو گفتم ها، گفتم از یه کشوری هستم که هر ثانیه توش 10 تا خبر جدید اتفاق میفته. و اون روز 22 سال پیش نه اینترنتی بود نه چیزی بود، ولی بالاخره باز آگاه میشدیم، با خبر میشدیم. الان که دیگه هیچ چیزی نیست. شما نظرتون چیه این آدم ربایی اونجا؟ بعد آقای کاوه موسوی میگه اونی هم که تو انگلستان میخواستن بدوزن منم، بعد این ماجرای اعتصابات دیدم هم شما هم آقای آبتین هم فعال هستید، حتی آقای لادن هم به مردم پیشنهاد کرد که وسایل یک هفتتون رو تهیه کنید بعد اعتصاب کنید، که من یه مقداری از دوستان ایراد میگیرم. خب همین خود شما ها هستید میگید مردم حقوق ندارن، مردم خوراک ندارن، مردم آب و برق ندارن، بعد شما به همین مردم میگید یک ماه شبانه روز اعتصاب کنید، بعد شما به همین مردم میگید خیابونا رو ببندید. به نظرم میاد یه مقداری شما اونجا میگید we are not on the same page، به نظر میاد ما توی یک صف میخنده. آقای نیستان این لبخندات خیلی قشنگه، من ساکت میشم شما صحبت کنید. بفهم ما اینجا میگیم که بعضی ها توی باغ نیستن دیگه بهتر. بله بفهم. ببینید گرامیان، مثلا این هست که دشمن بسیار مشخص است برای ما، ولی برای بسیاری از مردم ایران شاید نبود، ولی وقایعی که در چند هفته گذشته به ویژه اتفاق افتاده مشخص کننده این هست که مردم به درستی دشمن رو شناختن. من بار دیگه میگم علارغم دروغ و نیرنگی که این رژیم اعلام کرد در چند هفته گذشته که 40% مردم رای دادن، آمار ما به درستی نشون میده که تعداد آرا از 3% هم نگذشته. و این وقتی من میگم 3% این نیست که من نظرم این هست که 3% هست، بلکه با آراگیری از کسانی که البته رفتن بیرون حوزه ها بودن و خبر دادن که به نظر اونها چند نفر رفتن تو اومدن بیرون، ما اینها رو جمع زدیم و تعداد کسانی که رای دادن بیشتر از 3% نیست، چه در بیرون چه در بیرون. در بیرون البته بسیار کمتر است، حتی به 0.1% هم نمیرسه نسبت به 8.5 میلیون ایرانی که در خارج از کشور هست. بنابراین در رابطه با اینی که مردم دشمن رو بشناسن، مسائل به درستی داره پیش میره. حالا مسئله این هست که خب این دشمن رو مردم شناختند و ماهیت این رو به اصطلاح پی بردن تا اندازه‌ای، ولی ریشه‌ای هنوز ما گرفتار هستیم بر سر این مسائل که اگر واقعا مردم گرفتار هستند و وضعشون خراب هست که هست، میان بیرون و فریاد میزنن و میگن نمیدونم یا حسین به دادمون برس یا حسن به دادمون برس. این رژیم خودش نماینده حسین و نماینده حسن هست. بنابراین هنوز ما این درگیری ها رو در رابطه با این شناختار داریم، ولی داریم نزدیک میشیم به جایی که امیدوارم هر چه زودتر، البته ما هرگز زمان نگذاشتیم، هر چه زودتر ما بتونیم این مردم بیشتر روشن بشن که ببینن آقا جون مشکل است. یکی از مشکل های اساسی مردم ما و عقب ماندگی چند صد ساله مردم ایران همین اسلام هست، حالا به هر جهتش که میخواید نگاه کنید. بنابراین در عرض به ویژه این چند هفته گذشته ما دیدیم که سپایگان به اصطلاح اسلام بسیار فعال شدن. من توضیح بیشتر میدم، سپایگان اسلام جمهوری اسلامی هست، در به اصطلاح این سیستم جدیدی که ایجاد کردن برای مثلا همین اومدن توی اینستاگرام و اون یکی سیستم جدیدی که تازگی ها به وجود آوردن کلاب هاوس فکر کنم کلاب هاوس بسیار فعال شدن. این سپاهی اول جمهوری اسلامی، سپاهی دوم مجاهدین هستن که مجاهدین خلق هستن، لچک به سرها که سعی می کنن نصف جمعیت ایران رو لچک به سر کنن و اسلام رو از در دیگری به ما بفروشن. و سپاهی سوم حاج پسر رضا پالانی و سلطنت طلبه ها هستن که بسیار عجیب هست وقتی میبینید که هم در کلاب هاوس و هم در اینستاگرام به اصطلاح به محض اینکه من دکمه رو میزنم که برم روی اینستاگرام، سریع سه تیم میان روی خط. تیم اول این هست که یه تیمی هست که از طرف جمهوری اسلامی هست و فاحشه‌گری رو به اصطلاح ترویج میده، یکی دو تا خانم هستن میان و واقعا چیزهای رو نشون میدن که بیشتر مردم ممکنه عرب شرم بر پیشونیشون بشینه. یک دو تا به اصطلاح نیروی دیگر هستن، اینها سلطنت طلبه هستن
و در یکی از اینها حتی یک نفر که اعلام کرده خودش به درستی بسیجی بوده تا دیروز، امروز سلطنت طلب شده و داد سلطنت رو میزنه. و یک قسمت دیگری هست که خودش مستقیم اعلام میکنه که ولایی هست از طرف رژیم هست. و اینها همین نشون میده که موقعیت این رژیم واقعا به جای خطرناکی رسیده در رابطه با اونها و به جای بسیار درستی داره نزدیک میشه از جانب ما مردم ایران. حالا در درون ایران در حقیقت همون جور که جنبش ایران بالان بارها اعلام کرده، ما مبارزه ما صرفا مبارزه لفظی و حرفی نیست. برعکس سازمان های دیگه ما میگیم تنها زور است که از پس زور برمیاد، ولی ما این زور رو به همین سادگی هم نمیگیم برید بریزید توی خیابون ها. ما همیشه گفتیم بزنید دیده نشید و زندگی رو بر این رژیم و متد به اصطلاح درآمد این رژیم آنچنان ضربه وارد کنید که این روز به روز ضعیف‌تر بشه و ما بتونیم از پسش برمیاد. به هر روی چه به خواسته ما، چه به خواسته سازمان های دیگر، چه به خواسته هر کسی دیگری که مدعی است که سلطنت طلبه ها برای اولین مرتبه، من متوجه شدم فکر کنم این سوتی بود به قول ما ایرانی ها دادن، این بود که اونها در ایجاد این به اصطلاح ایجاد این اعتصابات سرتاسری نشی نداشتن و این اعتصابات سرتاسری خود به خودی بوده، بسیار خود به خودی بوده، ما که مرد خوار نیستیم که. بنابراین ولی مردم اومدن در خیابان ها، مردم اومدن اعتراض کردن، اعتصاب کردن و حق و حقوقشون رو میخوان. این قیام گرسنگان هست. اینها طرف 8 ماه کار کرده، زن و بچه داره، از جیب خودش بایستی پرداخت کنه و بره سر کار. اون وقت حقوق 8 ماهش رو ندادن. بنابراین وقتی یکی میاد میگه آقای جون شما اگر سر کار نرید و گیرتون نمیاد، اینها در حقیقت در حال حاضر در اسارت مذهبی هستند به نام اسلام. این پیام من هست به هموطنان گرامی هم. هموطنان من، عزیزان من، فرزندان من، برادران من، خواهران من، وقتی که شما مدافع این رژیم بایستید، حالا چه فعالانه و چه با نشستن و دخالت نکردن، چه با نشستن و شرکت نکردن در این اعتصابات فراگیر، اگر شرکت نکنید در حقیقت به نفع این ظالمان کنار نشستید. اینها کسانی هستند که مدعی هستند که آقا جون اومدن مملکت ایران رو گرفتن و بعد برای اینکه مشخص کنن با پوزش، برای اینکه مشخص کنن تفاوت اونها بین خودشون و مردم ما، مردم ایران چی هست، اول از همه عمامه سیاه در سر کردن، یعنی سید هستن و از مردم برتر. دو، هیچ ایرانی اجازه نداره عمامه سیاه بگذاره سرش. امیدوارم هرگز هیچ عمامه سر هیچ ایرانی نره، چه سیاه باشه، چه سفید باشه، چه به اصطلاح صورتی. بعد بر میرسیم به این که اینها میگن ایران رو گرفتن، زیر سلطه اینها هست و هر غنیمتی که گرفتن، چه از جوان ایرانی باشه، مرد باشه، دختر باشه، بچه باشه، همه اینها متعلق به اینها هستن، به این رژیم قاسم هست، به این رژیم به اصطلاح سلطه‌گر هست و در همان حال اجنبی نوکر، هم خودش اجنبی هست هم نوکر اجنبی هست که در حقیقت داروشون براشون کار میکنه. بنابراین در یک همچین حالتی اینها اعتقادشون بر این هست که مملکتی رو اگر گرفتن تمام کسانی که در درون اون هستن اسیر و کنیز و برده اینها هستن و اینها میتونن اگر خواستن حقوق بدن، اگر نخواستن حقوق ندن. اینها تصمیم میگیرن که چه کسی زنده بماند، چه کسی بمیره، چه کسی بخوره، چه کسی بمیره. بنابراین گفتن به هموطنان ما که آقا برگردید سر کار به خاطر اینکه حقوق گیرتون نمیاد، یک چیز بسیار اشتباه است. اینها دارن میرن مجانی دارن کار میکنن، پول فروش نفت و گاز و به اصطلاح معادنی که ما از ایران به دست میاریم میره توی جیب آخوند و زالوزاده هاشون. بنابراین مردم تا جلوی این مسائل نیستن، آش همین است و همین کاسه. ببخشید آقای نیساری، من از شما عذر میخوام، چون این چیزایی که شما میگید ما قبلا هم شنیدیم، با روحیه شما، با طرز فکر شما آشنا هستیم، بیشتر چیزایی هم که میگید ما باهاش موافق هستیم، فقط اون then what یا بعد چی، هر وقت من پرسیدم از شما یا آقای آبتین و دیگران هنوز نفهمیدم جوابی که شما میدید. ببینید مثلا آقای جیمی مهر اینجا نوشته شما هنوز قدرت دست نگرفتید، مخالف خودتون لچک به سر و مرد خور می نامید،
قدرت اگه دستتون بیاد که اعدام نکنید، کمتر اعدام دیگه قبول نمیکنید. من دیدم شما تو صحبتاتون گفتید که مردم تازه فهمیدن. من اینو ببخشید یه نوع توهین به مردم میدونم، که یعنی ما زودتر از مردم فهمیدیم و مردم بعد از 43 سال تازه فهمیدن که آخوند دروغ گفته، آخوند نمیتونه دولت در دستش باشه، وقتی دولت در دست، حکومت در دستش باشه فقط دزدی میکنه. بعد حالا این یه قسمت، شما اینو توهین نمیدونید به مردم؟ که مسلمن من این رو توهین میدونم و نظرم همچین چیزی که شما میگید نیست. خب خوب شد من پرسیدم که شما بتونید درباره نظرتون توضیح بدید. بفرمایید. ببینید مسلمن و بدون هیچ اشتباهی و بدون هیچ شبهه‌ای، راه حل از همه چیز مهمتر است. هر کسی که بتونه این راه حل رو هر چه زودتر و بهتر در مقابل ما مردم ایران، میگم ما مردم ایران، در اینکه جنبش ایران بانان تفاوتش با دیگر سازمان‌ها در همین هست و این دوست عزیز ما هم این رو فکر می‌کنم نگرفته، شاید ما توضیح کافی ندادیم. جنبش ایران بانان مدافع تمام سازمان‌هایی است که برای منافع مردم ایران به ویژه فرزندان کنون و آینده ایران گام برمی‌دارند. تمام سازمان‌هایی که برای آزادی ایران، نه آقای نیساری اجازه بدین بذارید برای یه بار سر یه بحث به اصطلاح سر یه بحث مشخص صحبت کنیم. الان شما میگید که من، شما گفتید اینو که مردم الان دیگه فهمیدن، یعنی وقتی کسی اینو میگه یعنی تعلیم تا امروز نفهمیده بودن. الان میگید نه، منظور من این نبوده. شما این صحبت رو کردید و من توضیح دادم که نه همچین بحث من. خب منظورتون چیه؟ پس منظورتون چیه؟ بگذارید بریم بحث رسمی. ببینید زمانی این به اصطلاح آتش گرم شده، زمان این آتش گرم شده نه با جرقه اول، جرقه های گوناگون زده میشه. در 40 سال گذشته جرقه های بسیاری زده شده، آخرینش آبان 98 که زده شد و به آمار ما 3500 نفر، به آمار غرب 1500 نفر، به آمار رژیم هیچ کس نمرده و همه حتی به شادی و عروسی جشن گرفتن و ما کاری نداریم که یک نفر هم بمیره اشتباه هست. بنابراین این جرقه ها زده شده، ولی زمانی این به اصطلاح نقش خودش رو بازی میکنه که مردم به صورت دست جمعی، به صورت ملی، به صورت میانی بیان جلو و وارد بشن و این رژیم رو ساقط کنن. بحث ما این است که ما الانه به جایی رسیدیم که کلیت مردم ایران این رو درک کرده که کلیت نظام نشان است. در حقیقت قبل از اون، تا قبل از این انتخابات ممنونم از شما، ممنونم. حالا شما جای دیگه گفتید که 97 درصد رأی ندادن یا هرچی 3% بعدم آوردنش پایین تر. ما میگیم 1% رأی دادن. یه جایی هست که طبق قوانین میگن اگر مثلا 50% افراد حائز شرایط رأی دادن نیان رأی بدن، رأی گیری باید دوباره انجام بشه، که به نظر من این بار اپوزیسیون اگه اشتباه نکرده بود، گذاشته بود مردم برن به اونای دیگه رأی بدن، این کار اتفاق میافتاد، به دور دوم میکشید. ولی خب بازم فایده نداره، چون دور دوم هم همین آشغال کله ها میاد. فقط سوال من از شما اینه، چه اتفاقی میفته؟ اصلا هیچ که رأی نده، فردا خامنه ای بگه به خاطر کرونا و اینا گفتیم کسی نیاد، نیومد، اعلام پیروزی کرده آردی. خب الان که این سه تا قوا رو دو دستی دادید به تندروها، قوه قضایی دست تندرو، مقننه دست تندرو و اون یکی دیگه چیه؟ اجرایی هم دست تندرو، رهبرم که تندرو، چهارتاشون دارن خوشن. برنامه چیه؟ به همین سادگی نیست. خب شما توضیح بده، بفهم. این رژیم یک رژیم اجنبی نوکر دست نشانده و گمارده شده بر سر مردم ایران هست. این که شما فکر کنید که تفاوت هست بین مثلا، من بارها راجع به این مسئله صحبت کردم که متاسفانه سیاستمدارای ما به اشتباه همیشه میرن جانب استفاده از تضاد. ما بایستی به عنوان یک میهن پرست و یک به اصطلاح خواستار آزادی کامل ایران، این مسائلی که آقا بین آقای نمیدونم سید خندان یا سید مردان یا سید رندان یا حسن کلیکساز یا نمیدونم احمدی نمیدونم فلان بلان تفاوت و اختلافی است با کامنی دجال
ما باید اینا رو کنار بگذاریم. همه اینها از یک قماش هستند. چه این نیرو در دست یکی قسمتیش باشه، چه در دست قسمت دیگری باشه، مسئله برمیگرده بر سر قانونی که استوار هست بر همه اینها. شما دقت کنید وقتی که یک نفر میخواد بره به عنوان رئیس جمهور انتخاب بشه، بایستی 3-4 برگه رو امضا کنه. زیر اون برگه ها نوشته شده که ولایت وقی آقای فلانی هست و ایشون به عنوان رئیس جمهور موظف است از تمام به اصطلاح خواسته ها و دستورات اوامر ایشون چیز کنه، موافقت کنه و ادامه بده. حتی این در مورد نمایندگان مجلس ایران هم صحیح است. بنابراین اینها همه حرف است که ما این سیستم رو کامل دست نمیدونم از یک جناح گرفتیم بداریم به کل جناح. این جناح هم یک پارچه است و وقتی من میگم که مردم ایران به این کلیت ما واقف شدیم که این نظام فرقی نمیکنه که اصلاح طلب یا نمیدونم فلان عوامگرا و اصولگراش همه یکی هستند، بحث من در همین است. من منظورم این نبود که مردم ایران احمق هستند یا هرگز همچین اختیاری به خودم ندادم. بنابراین برمیگردیم بستر این مسئله ای که ما چرا جد جنبش ایران بانان به هر کس و ناکسی انگ میبندیم. ما هرگز به کس انگ نمیبندیم، اما به ناکس فقط همون انگهایی رو میبندیم که به خودش مربوط است. شما دقت کنید وقتی که به اصطلاح برنامه سلطنت طلبه ها میرید، خیلی کم از تظاهرات صحبت میکنن، خیلی کم از اعتصابات، منظورم از اعتصابات صحبت میکنن. بیشتر همه بحث در این است که آقا حاج پسر رضا پیمان نوینش چی هست، بحث خواسته هاش چی هست، ولی اینکه خواسته های مردم چی هست اصلا از درگذر اینا از اون مسائل خبری نیست. ایشون یک روز پادشاه است، یک روز رئیس جمهور و مادام العمر است، یک روز نمیدونم خادم مردم است، یک روز نماینده مردم است و تمام هم دستور بگیر و مواجب بگیر از اجنبی هست. بنابراین ما هرگز با کسانی که مملکت ما رو به باد دادن، من جمله پدر و پدر بزرگیشون و فرزندان ایران رو گرسنه نگاه داشتن، اما رفتن پول بلا عوض به اربابانشون که میلیاردها دلار و پوند و غیره سرمایه داشتن، آب و آشامیدنی داشتن، امکانات داشتن دادند، ما به همچین کسانی نمیتونیم احترام بگذاریم و اینها انگ نیست، اینها تکرار حقیقت است. در رابطه با مجاهدین بایستی اعلام کنم، وقتی میگم مجاهدین لشک به سر، من میگم لشک به سر برای اینکه هر زنی که در درون اینها هست لشک به سر داره. اون رئیس جمهور منتخب اینها لچک به سرش هست، کسانی که درش کار میکنن لچک به سرش هست. اگر غیر از این هست اونها بیان بگن آقا جون ما لچک به سری رو قبول نداریم. بنابراین ضمناً میخوان بیان جزء یکی از سپاهیان مهم به اصطلاح استیلای اسلام بر ایران هستن. حالا بحث اینجا پیش میاد که آقای نیساری شما با اسلام ضدیت دارید، مردم ایران با اسلام هستن، من موظف هستم از زمانی که فهمیدم یک چیزی به ضرر مردم ایران هست، به ضرر هموطنانم هم هست، تا زمانی که سر بر به اصطلاح بالین مرد میگذارم این رو اعلام کنم و اعلام هم خواهم کرد. اینی که مردم ایران این رو بپذیرن یا نپذیرن به خودشون مربوطه. حالا در رابطه با اون مسئله اعدامی که ایشون گفتن، ایشون میتونن به راحتی برن و در پای منشور یک پارچگی ایران که به اصطلاح آمارها و آرزوهای جنبش ایران بانان در درونجا نوشته شده میتونن برن بخونن ببینن نظر ما در رابطه با اعدام چی است. ما تا زمانی که این رژیم سر کار ایستاده و درگیر هست هرگز کوتاه نمیان، یعنی زد میزنیمش. خب آقای نیساری ببخشید، بذارید امروز یک کمی برنامه‌مون به صورت گفت و شنود باشه، چون همونجوری که گفتم ما این شانس رو داشتیم که قبلا از صحبت‌های شما به اصطلاح یاد بگیریم و بدونیم که خواستتون چیه و از این بابت هم واقعا تشکر میکنم که وقت گذاشتید. مثلا این دوست ما نوشته که فکر کنیم فردا شما قدرت میگیرید، با این 2-3 میلیون آخوند و بسیجی و لچک به سر و مردخور چه کار خواهید کرد؟ دو راه داریم. یکی این هست که بگیم آقا جون ما 82 میلیون انسان رو فدای 3 میلیون واپسگرای کمربسته به شکست ایران و کمربسته به اجنبی و بیگانه میشمونیم. در اون صورت ما میگیم که آقا جون اینها هر غلطی میخوان دارن میکنن بگذارید ادامه بدن. فلسفه این به اصطلاح آخوندها و این اسلامها در کتب اینها نوشته و کاملا پایدار است. هیچ یک از اینها حاضر نیستن منافع ما و مردم ایران رو در نظر بگیرن.
بنابراین ما دو راه داریم، یا بایستی بگیم که خیلی خوب اینها درست هستند و ما به خاطر منفعت این 3 میلیون از حق و حقوق 82 میلیون میگذاریم، یا راه دیگر پیدا کنیم. نظر ما در این هست که در وهله یکم تمام آخوندها رو ما خلع لباس میکنیم، دو تمام موقوفه ها رو آزاد میکنیم، سه تمام مساجد رو که خرجش از دست ملت ایران میاد بیرون، اون خرج ها رو از کیسه ملت ایران نمیپردازیم. هر کسی که خواست به مذهب کمک بکنه و بره مسجد بسازه، باید پولش رو صرف به اصطلاح بهبودی جامعه بکنه. جامعه اول آب به سیستان و بلوچستان میفرسته، اول گاز به سیستان و بلوچستان میفرسته، بعد اگر خواست مسجد میسازه. ولی اون مسجد ساختن رو هم دولت به هیچ وجه یک پرون به اینها نخواهد داد. اینا چیزای بسیار سادش هست. در مدارس صحبت و باز کردن و شکافتن این مذاهب واپسگرا کاملا آزاد، یعنی مردم بتونن ریشه و عمق این به اصطلاح کثافت رو تا انتها بشناسن. بنابراین بحث ما این هست، هر کدوم از اینها که اومدن و مخالفت کردن، مخالفت ایرادی نداره، ابراز عقیده ایرادی نداره، ولی اگر حزب تشکیل دادن و اون حزب از قانون اساسی مملکت، از قانون اساسی آینده ایران خواست بزنه بیرون، یعنی در بیاد بگه که آقای آخوند حق داره که بیاد بر سر جامعه ایران حکومت بکنه، ما اون حزب رو غیرقانونی اعلام میکنیم. ولی اگر از قانون اساسی ایران که نوشته شده از آزادسازی ایران هست و حاکمیت بر اساس قانون، بر اساس خرد جمعی و به نفع مردم و فرزندان ایران هست نوشته بشه و اینها پیروی بکنن، اینها میتونن مانند هر کسی دیگری حزب و سازمان خودشون رو داشته باشن. بله آقای نیساری، الان فکر کنید بسیجی نشسته با تفنگش، حالا یا جسه یا کلاشینکوف، اموان که دیگه رفت، اموان دوره من و شما بود، امیه نشسته داره برنامه من و شما رو میبینه، شما بهش چی میگین؟ میگید که اگر جمهوری اسلامی به اصطلاح فروریخ این چه کار کنه با اسلحهش؟ امروز قدرت داره، امروز حقوق داره، فردا چه کار کنه؟ بیاد کجا؟ من یادمه موقع چیز تو شیراز اون تپه تلویزیون جهاد سازندگی یا کمیته های دیگه درست شده بود، به مردم میگفتن اسلحه هایی که از شهربانی ها این برور گرفتید بیاین پس بدید، جایزه ای اون موقع نمیدادن، ولی تو کشورهای دیگه مثل استرالیا، آمریکا، اینا بعض وقتا برای اسلحه ها پول جایزه میذارن. شما با بسیجی ها صحبت کنید. بسیار. ببینید، بسیجی، سپاهی، ارتشی و هر کسی که در ایران کار میکنه و از قبل اون کار میکنه، من نمیگم به مردم ایران تجاوز میکنه، من نمیگم که مردم ایران رو سرکوب میکنه، بلکه کار میکنه، بلکه برای خانوادش نان در میاره، در آینده ایران هم تحت پوشش قرار داره و هیچ ایرانی در آینده ایران، اگر منظورم جنبش ایرانبانان و کسانی که همانند من فکر میکنن قدرت رو به دست بگیرن، هیچ کس در ایران، نه خودش و نه خانوادش، از گرسنگی نخواهد مرد. هیچ کس که در سرکوب و کشتار مردم و در تجاوز به مردم دست نداشته باشه، حالا هر کاری که کرده، نمیدونم ارتشی بوده، بسیجی بوده، سپاهی بوده، هر کسی بوده، ولی در تجاوز به ناموس مردم، در شکنجه، در سرکوب دست نداشته باشه، اینها براشون شوهای جدیدی ایجاد میشه و اگر از فنون نظامی برخوردار هستند، اونها هم به فنون نظامی و ارتش آینده ایران خواهند پیوست. من هرگز فراموش نمی کنم که 2 میلیون مردم ایران در کنار دیگر بسیجیانی که هنوز زنده هستند به خاطر پیروزی و به خاطر نجات خاک ایران در جنگ ایران را جان از دست دادند. بنابراین بازمانده های اونها هم برای ما عزیز هستند. این برخورد ما به اینها خواهد بود. اونها جزئی از ایران هستند. ولی اگر ادامه بدن و این اسلحه رو به سوی مردم بگیرند، ما هم با شدت بیشتری به اونها برخورد کنیم. بسیار ممنون. من میخواستم بگم همین حرفا رو آقای خمینی و دیگران هم زدند. حالا جالب اینه که این دوستمون آقای جیمی مهر نوشتن خمینی هم همین حرفا رو تو پاریس گفت، ولی قدرت که گرفت پوست کند، یا پوست مردم را کند. چه ضمانتی شما و دوستان شما میدید به مردم که حرفتون، حرف امروزتون با عمل فردا یکیست؟ آفرین، این مسئله کاملا درست است، صحبت ایشون کاملا درست است. مجاهدین هم همین رو میگن،
سلطنت طلبه ها هم همین رو میگن، ما هم همین رو میگیم و بنابراین این مسئله پیش میاد که گردو گرد است اما هر گردی گردو نیست. حالا چه تفاوتی میکنه که ما این صحبت رو میکنیم؟ اولا در رابطه با سلطنت طلبه ها کاملا مشخص است سلطنت اینها در 57 سال فربه کردن آخوند بود و لا دادن مملکت به آخوند. حتی اون زمانی که اجنبی حمله کرد اینها ارتش رو منحل کرد، هم 57 هم که ارتش رو دو دستی دادن تحویل آقای خمینی. بنابراین عمل مشخص است. در رابطه با آقای خمینی چون تمام کتابهاش نوشت اصلا این صحبت ها رو نکرده بود، در حقیقت تمام کسانی که دور برش بودن در زمانی که ایشون در فرانسه بود اوشون یک چیز دیگری بلغور میکرد، مترجمان یک چیز دیگر رو تحویل میدادن. ولی در هر صورت خمینی در باطن کار اونجایی که ما شناخت داریم ازش یک به اصطلاح گماشته اجنبی هست و بنابراین اجنبی هر حرفی میزنه تا قدرت رو بگیره و ماها رو ساقط کنه. آقای نیساری توی بهشت زهرا آب و برق و اینا رو مجانی میکنیم که به فارسی گفت. برای که یادش داده بودم. ببینید چه کار میتونیم بکنیم که کلاه سرمون نره، بدون شرکت گسترده مردم، بدون شرکت گسترده مردم نه تنها در انتخابات، نه تنها در به اصطلاح آمدن به خیابان و گرفتن قدرت، بلکه در شرکت در به اصطلاح گرداندن مملکت. اینی که اونها نماینده‌های خودشون درخواست کنند بفرستن به مجلس، نه اینکه شاه تعیین کنه، نه اینکه خمینی تعیین کنه، نه اینکه مجلس خبرگان تعیین کنه، نه اینکه یک احمق اجنبی بیاد تعیین کنه. بدون همچین چیزها و داشتن یک زیرپایه و زیرساز بسیار محکم، بسیار محکم، غیر ممکن است که ما با این خواسته‌ها برسیم. مثال میزنم، من تمام این حرفای زیبا و قشنگ رو امروز میگم و اونهایی هم که در جنبش ایران بانن هستن این رو میپذیرم. خیلی خوب، فردا ما میریم توی ایران، منتها اگر ما اشتباه کنیم و رهبریت رو و سعی کنیم به مردم بقبولانیم که آقا تنها رهبر به اصطلاح به درد بخور ایران آقای نیساری است. مثال میزنم، آقا فردا میاد یک نفر احمقی رو میدارن، دفعی اقتلانی بهش میدن، در ایران هم فقیر زیاد هست و ایشون میاد با یک تیر من رو خلاص میکنه، اون وقت مردم میونن که آقا حالا رهبریت دست کی است. این است که رهبریت رو در کلیت قانون بایستی از تکیدانه ها بگیریم و مردم رو در این رهبریت سهم کنیم. تفاوت جنبش ایران بانان هم با دیگران در همین است. برای همین هست که جنبش ایران بانان از تمامی احزاب و رنگارنگ بودن احزاب صحبت میکنه. اگه یادتون باشه بارها تو همین بحث شما من همیشه گفتم هر چه تعداد سازمان ها و احزاب بیشتر باشه به نفع مردم ایران هست و بحث منم اتفاقا همین هست. مگر اینکه اگر مردم ایران شرکت نکنند و خواسته هاشون رو نخوان و پای فشاری در خواسته هاشون نکنن، باز آش میشه همون آش همون کاسه. انقلاب مشروطه درس بزرگی به ما داد. از زمان از 1285 تا 1299 که به اصطلاح رضا قلدر بزدل به کمک انگلیسی ها گماشته اونها بر سر کار اومد، اتفاقات بسیار مهم و پیشرفت‌های بسیار خوبی در ایران شد. منتها اون موقع هم متاسفانه به خاطر نبودن رسانه‌هایی که به مردم درست برسه و نفوذی که به اصطلاح اجنبی و مذهب داشتن میان مردم، بالاخره به شکست انجامید و ضربه کاری آخری رو هم که اجنبی بر ایران با آوردن پالانی‌ها کار رو به تمام رساند. این بار نوبت ما هست، ما هم قسمتی از مردم ایران هستیم. من با این گفته همیهنانی که اینجا همچین صحبت‌هایی می‌کنن کاملا موافق هستم، بنابراین بایستی مشخصا حرکت بکنیم. بله آقای نیساری، من خودم یه سوالی رو اینجا نوشتم ولی اجازه بدین چون دوستان سوال میپرسن ارجحیت رو اونها داشته باشن. آقای مندل یا مندل امیری میپرسن که موقعی که ایشان میگویند ما، منظورشان چه کسانی است و چند نفرن و اگر منظورشون مردم ایران هستن، چه کسی یا چه مردمانی به ایشان نمایندگی مردم ایران رو دادن؟ اجازه بدین من اینو اضافه کنم، همون آقای خمینی وقتی توی می نشست توی فرانسه، خب افرادی مثل یزدی و اینها، یعنی وقتی نشون میداد زور اینا میخواستن برن نماز جمعه، 100 نفر 150 نفر بعض وقتا هم اسم برده میشد، این فلانی هست این هست، این اینایی بودن که اونجا باهاشون بودن. حالا چه کسایی تو ایران منبر دستشون بود و مردم میشناختنشون بمانه.
این سوال دوستمون رو پاسخ بدید. وقتی شما میگید ما، منظور شما کیه؟ چند نفرید؟ این ایران بانان چه سازمانیه؟ چون آقای فولادوند هم میگه ما اسلحه هامون زیر درخت، نمیدونم روی روغن و گونی و اینها، ولی چی میگو نه خود ماند و نه تاج، یه چیزی میگفتن شعره. الان هیچ خبری از فولادوند نیست، از حقا نیست و از اسلحه نیست. یه توضیحی هم در این مورد بدید و چگونه مردم اعتماد کنن که این هم مثل دیگران نباشه. اول اینکه گرد گرد است، هر گردی گردو نیست. من دهاتی زاده هستم، افتخار هم میکنم که دهاتی زاده هستم، بنابراین مثال هایی رو که میزنم به همون ترتیب هست. شما ببینید یک دیگ بسیار بزرگ بیارید بگذارین جلویتون، از همونهایی که توی عروسی ها استفاده میکردیم و 60-70 مرغ هم توش جا میگرفت. بعد این رو پر کنید از شیر، یه خورده گرمش کنید، بعد به این یک دونه قاشق کافی یک قاشق کوچک ماست بزنید یا یک چیزی بزنید که بباره، رهاش کنید، کنترلش کنید تمپرچر رو، حرارتش رو، و بالاخره یک به اصطلاح دیگه بزرگ ماست تحویلتون میده. بنابراین اینجور نیست که من بیام بگم که آجون من یک دیگه ماست الان در خدمتم در دستم هست، ولی شیرش به جای خودش هست و اون شیر هم مردم ایران هستن و اون قاشق ماست هم و یا خمیره‌ای که بایستی بزنیم جنبش ایران بانان و سازمان هست. تصویر شما فریز شد، اگه صدای ما رو دارید. آها، reconnecting، there is a poor network connection. دوستان این واقعا عجیبه که گفتم حتی آقای شاهین 2000 هم گفته بود که اینترنت توی اروپا به اصطلاح این مشکلا رو داره و قطع میشه. در برنامه قبلی هم دیدید که با آلبانی مشکل داشتیم. حالا من تماس میگیرم، امیدوارم که برقرار بشه این تماس ما. نه، این صدای خوب نیست، اینو دوست ندارم. اون دینگل دینگل که میزنه اون یکی بهتر. صبر میکنیم تا خود آقای نیساری با ما تماس بگیرن و اجازه بدین که من تصویر خودم هم دیگه گیجم، نمیدونم کدومش مال منه کدومش مال مهمانان. و بله، من اتفاقا سوالم از ایشون این بود که بذارید فکر کنیم من تو ایرانم، شما من میگید 30 شبانه روز اعتصاب، من حالا گرسنه هستم هرچی، ولی میرم 30 شبانه روز اعتصاب میکنم. خب تو این مدت اولا چه ضمانتی هست که دولت تو 30 شبانه روز بریزه پایین؟ چرا تو 20 روز نمیریزه؟ چرا تو 25 روز نمیریزه؟ چرا باید 30 روز باشه؟ چرا آقای لادن فکر میکنه یک هفته کافیه چون شرایط مالی؟ آها، این خوبه. بله. الو. بله جانم، بفرما. آها، تصویرتون هم اومد، بفرما. بله بله، دست اجنبی مثل اینکه دراستر شده. بله. شما اونجایی که هستید مشکل اینترنت ندارید؟ چون خیلی ها شکایت میکنن که اینترنت کلن الان توی اروپا و اینا وضع خوبی نداره. بله بفرمایید. خوب، خیلی خوشحالم. ببینید، شما رژیمی رو که دست نشانده و پرورده و به اصطلاح کادر بندی شده اجنبی خیلی قدرتمندتر و خیلی سازماندهی‌تر از ما هست رو نمیتونید با یک جنبش مردمی که ما هستیم و میخواییم به اصطلاح این ایران رو آزاد کنیم مقایسه کنید. بنابراین وقتی که اونها، شما حساب بکنید، ما میخوایم دور هم در فرانسه جمع بشیم، بایستی هر کدوممون، حالا بگذاریم از این مسئله کرونا، هر کدوممون نزدیک 1500 2000 یورو یا مثلا دلار خرج کنیم که بتونیم دور هم برای یک جلسه سه روزه بنشینیم. در صورتی که آقای خمینی در همون فرانسه ای که بود به دستور شاه گفته بودن ازش پذیرایی بشه، همه امکانات در اختیارش گذاشته بشه و ضمناً ساواک هم حقوق ماهانه 2 میلیون خورده ای ایشون رو در زمانی که دلار دونه 7 تومن بود، شما حساب بکنید هر 100 دلار میشه 700 تومن، هر نمیدونم 1000 دلاری، حالا حساب بکنید 2 میلیون چند دلار، 2 میلیون 400 هزار تومن بهشون رژیم شاه تا همون روز آخر حقوق میداد. بنابراین شما اینها رو کنار هم بگذارید، تا
اصلا با مسئله یک جنبش مردمی کاملا متفاوت است. حالا برمیگردیم به اصل اینکه خیلی خوب آقای نیساری، شما این حرفا رو که میزنی و این کارها رو که میکنی، نفوذ شما در درون ایران به چه حد است؟ حالا برمیگردیم به اصل اینکه آقای ما در داخل ایران چه نفوذی داریم. این رژیم بایستی به خواب ببینه که ما در بیاییم بگیم که آقا جون در فلان جا فلان جا نیرو گذاشتیم، نمیدونم زیر فلان درخت نمیدونم تفنگ گذاشتیم، اصلا اینا برای ما مهم نیست. این جنبش هم هر کسی که میخواد بگه مردمی است و فلان اینا، این ها مهم نیست، کاملا درست است. یک جنبش به اصطلاح گرسنگان در ایران شروع شده، ما از اینها طرفداری میکنیم، مدافع اینها هستیم، خواهان این هستیم که ما که به اصطلاح در غربت نشستیم و در به اصطلاح بعضی ها راحتی فکر رو نشستیم، خواهان این هستیم که راه پیروزی رو که شکست دوباره درش نباشه به اینها نشون بدیم. حداقل کاری که میتونیم بکنیم این است که دوست و دشمن رو به اینها بشناسونیم. چه این دوست و دشمن میخواد اعتقادات اونها باشه، چه میخواد سازمان های مانند مجاهد و سلطنت طلب و غیره باشه. بنابراین ما این کار رو ادامه میدیم. ما بقیش بسته به این است که به تنهایی قابلیت شکست این رژیم نیست، مگر اینکه همه اقوام در داخل ایران دور هم جمع بشن، نیرو رو دور هم بگذارن، اعتصابات گسترده‌تر بشه، مردم شرکت و اهمیت بیشتری از خودشون نشون بدن تا این رژیم از کار بیفته. اگر این رژیم از کار نیفته، ببینید من در یکی از برنامه‌ها توضیح دادم، این رژیم قصدش نسل کشی ایرانی است. اگر خواستید بیشتر توضیح بدم. من اونو دیدم و جالبه، به دوستانم پیشنهاد میکنم، روی صفحه شما نشون دادم، برن اون ویدیو رو ببینن که شما چجوری اینا رو به اصطلاح مثل معادله کنار هم میذارید. اون برنامه خیلی جالبی بود. آقای نیساری، شما و دوستان میگید که همینجور گفتم برنامه ها خیلی سریع عوض میشه، مثل اینکه یه برنامه نوشته شده ای نیست. البته هیچ اشکالی نداره برنامه ها عوض بشه، چون من میگم من تو کمیته مشترک حکومت نظامی هوابرد شیراز و شهربانی شیراز بودم و میدیدم که حتی برنامه اونام عوض میشد در مقابل برنامه اونایی که داشتن انقلاب میکردن. ولی شما یه روز میگید که جاده ها رو ببندید، خب مردم جاده ها رو بستن. این حکومتی که 43 سال ذلیله، نمیتونه خوراک و اینها به مردم برسونه، کمبود هست، گرانی هست، با بستن جاده ها اون راننده کامیون، حالا درگیری ها رو ما میذاریم کنار، ها میگیم همه خیلی برادرانه، آقا میاد جلوش میگه راه رو ببند، اونم میگه چشم، میزنه کنار، یه نهاری هم حاضر کردن با هم میخورن. ولی این محموله ای که تو این کامیون بوده، قرار بوده بره فلان فروشگاه برسه به دست مردم، چی میشه؟ خراب میشه و اینا، ما کاری نداریم. بعد برنامه عوض شد، شما گفتین 30 شبانه روز اعتصاب. بعد یه جایی هم گفتید اونایی که میگن مرد کارگرها برن سر کار، اون کی گفته برن سر کار؟ حتی مثلا خود من اینجا گفتم اگه کسی اعتصاب میکنه باید در محل کار اعتصاب کنه که کارفرما یا دولت نتونه جایگزین کنه. حتی مثال ریگان زدم که اینجا هواپیمایی ها اعتصاب کردن، این 40,000 نفر رو اگه اشتباه نکنم اخراج کرد و جایگزین کرد. خب شما میگید 30 شبانه روز اعتصاب کنیم. اولا این 30 شبانه روز از کجا اومده؟ چون آقای لادن فکر میکنه 7 شبانه روز کافیه. این چی میشه 30 شبانه روز؟ یعنی میدونید چی میگم؟ میخوام فکرتون رو به ما منتقل کنید. آخه بله، یکی حتما. این صحبت، پرسش شما پرسش بسیار درستی است و من این رو توضیح میدم. ببینید همونجور که گفتم، یک سلطنت طلبه مجبور شد اعلام کنه که این تظاهرات و این اعتصابات رو اونها به اصطلاح کار ننداختن. آقای لادن میاد میگه 7 روز، یک کسی دیگه میاد میگه 10 روز، جنبش ایران بانان برنامه میگذاره میگه آقا 30 روز و روی این برنامه هم نام میگذاره. این نام رو ما آخر 30 روز اعلام میکنیم که آقا چه نامی گذاشتیم و اونهایی که علاقمند هستن برگردن و اون اعتصابات رو و شعارها رو ببینن و گفته‌ها رو ببینن و ببینن که آیا نقشی از جنبش ایران بانان در اینا بوده یا نبوده. برای مثال برای شما بزنم، اگر دقت کنید و شروع کنید به اصطلاح پژوهش، می‌بینید که اکثر این جنبش‌ها
از جنوب ایران شروع شده، همون جایی که ما قشقایی ها و لورها و بختیاری ها نفوذ از همه جا بیشتر داریم. بنابراین این نشأت گرفته از نفوذی است که ما در اونجا داشتیم. ولی در این شکی نیست که ممکن هست که جرقه زده شده باشه، ولی مردم دیگر به این پیوستند بدون این که ما با اونها به ارتباطی داشته باشیم. ولی وقتی که میگیم 30 روز و یک سازمان میاد بیرون و میگه آقا جون 30 روز، نه کمتر و نه بیشتر، راه بعدی رو هم داریم، مراحل بعدی رو هم داریم، اون کسی که میاد میگه 7 روز و نگاه میکنه و ببینه مردم هنوز دارن میرن به 30 روز، یا اون کسی که میاد میگه 2 ماه و میبینه خیر مردم هم دارن میرن به 30 روز، اینها تفاوت همشون میده که چه کسی در میان مردم نفوذ داره و چه کسی نداره و مردم به چه کسی و حرف چه کسی گوش میکنن. شما اگر دقت کنید و تمام مطالب جنبش ایران باران و تبلیغاتش رو در 2 ماه گذشته ببینید، همه انگشت روی 30 روز هست. حالا یک دوم، من یک سوال دارم از تمام بینندگان ما. ممکن است یک نفر در بین شما یا از ایران حتی میتونه الان زنگ بزنه به شما و بگه که آقا جون چند تا کامیون ماهانه یا روزانه چند کامیون یخ، یادتون میاد در شیراز کامیون ها صبح یخ؟ بله، اول با گاری بود بعدن کامیون. آفرین. بنابراین پخش یخ یک چیز جدید و یک چیز غیر قابل تصور نیست. ما در شیراز 70 سال پیش 80 سال پیش داشتیم و بعد نام بعضی هم فلانی یخی بود، اگه یادتون بیاد. بله بله. حالا ممکنه یک نفر اعلام کنه که در عرض این 40 اندی سال گذشته چند کامیون یخ به سیستان و بلوچستان صادر شده؟ خب این یه سوالی، یه سوال آقای نیساری اجازه بدین، این یه سوالیه که اصلا ممکنه هیچ کس ندونه، چون ممکنه اصلا برای خب حالا اجازه بدین تا دلتون بخواد کامیون هست که در انحصار سپاه و بسیج و در انحصار این رژیم هست و فقط چیزهایی که خودشون میخوان، کشاورزای ما رو داغون کردن. یعنی اومده کشاورزی هست که گاوش رو اومده و در مقابل اینها سر بریده. ببینید آقای نیساری، دوست عزیز، استاد گرامی من، بحث رو وقتی خیلی ویگش کنید اون وقت نمیشه جمعش کنید، ولی وقتی بحث تکه اجازه بدید، شما مهندسی، منم یک کمی کارگرم، یه سیستمی داریم به نام ترابل شودینگ یا ایبیابی. یعنی شما اگه به من گفتی خونه من برقش قطع شده، من نمیرم یه بولدوزر بیارم خونه شما رو بریزم پایین، بگم یه خونه بساز، این آقای بهروز قاسمزاده هم استاد خوبیه، میاد برات سیمکشیش میکنه، دیگه هیچ مشکلی هم نداری. میام از دم فیوز برق امتحان میکنم، یا با یه اومد یا با یه ولتمت، استپ بای استپ، قدم به قدم میرم جلو. من از شما میپرسم، اولا این کاری که شما گفتید من واقعا الان متعجبم. شما میگید ما یه حرکتی رو شروع کردیم، بعد از یه ماه اسم بهش میدیم، بعد به مردم میگیم حالا اگه این اسم، آقا اینجا یه تظاهر مذهب میخوام مذهب های سوری جانب. ما اسم رو بهش دادیم، ما اسم رو بهش دادیم، ولی به مردم نمیگید. ولی به مردم نمیگید. این اشکال مهم نیست که ما اتفاقا من بهتون میگم که چقدر مهمه. ای کاش شما تو جلساتتون یه آدم مخالف اون چیزایی که همتون میگید بله باشه، تا یه کمی اون تریگر یا یه جرقه‌ای بزنه. ببینید چند سال پیش اینجا آمدن توی روزنامه‌های مختلف اعلام کردن یک شنبه راهپیمایی برای حمایت از زندانیان سیاسی، حقوق بشر، چه یعنی هر کسی رو از هر قشری تشویق و ترغیب کردن که بیاد. خود بندم توی این تظاهرات رفتم. فکر میکنید چی شد؟ همچین که مردم آماده شدن خواستن را بیفتن، یه دفعه یه ماشینی آمد با عکس بزرگ خانم رجوی و آقای رجوی از همه مردم رد شد، رفت جلو مردم. یعنی چی؟ یعنی همه اینایی که اینجا هستن، آقا من شاهد دارم، بله خانم مریم، خانم بله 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 خانم مریم و خانم منا سولتی، دو تا خواهر فعال اینجا، همچین که شد اصلا فریاد زدن، گفتن ما اصلا اگه میدونستیم مجاهده از 3 تا خیابون این برتر نمیمدیم. شما الان میگید که
ما اسم این کارمون هم داریم ولی حالا نمیگیم. من که نگفتم شما اسم کم دارید، تا دلتون بخواد اسم، ولی میگید حالا نمیگیم. شاید آخر یه ماه شما گفتید مثلا جنبش عشایرا، من میگم آقا من مادرم یه انقدر عشایره، ولی من که نیستم که، و من برای این نیومدم. یکی دیگه ممکنه بگه این جنبش مجاهدین بوده. بهترین کار اتفاقا اینه که از الان بگید چیه. چون اجازه بدید، اجازه بدید. شما ماشاءالله خیلی انرژی دارید، من حریف شما نمیشم. ببینید، چون اصل ماجرا اینه که هر کسی میاد اعلام میکنه که حتی از کتاب و اینا شما بگی، کتاب روی جلدش اسمشو مینویسه. شما کدوم کتابی رو خوندید گفته برید آخرش من اسمو نوشتم؟ میگه که شما جلب بشی که مثلا این داستان یه ماهیگیریه به نام موبیدی کنم دونم فلان، این داستان صلح و جنگ فلان، ولی شما نمیری یه کتاب 400 صفحه‌ای رو بخونی آخرش بگه این. شما یه جنبشی رو شروع کردی، اولا جنبش اسم لازم نداره به نظر من، ولی این چیزی که شما گفتید خیلی سوال برانگیز شد که فردا بگم جنبش مثلا لوران لورستان، جنبش عشایر فلان. این اصلا من فکر میکنم فکر درستی نبوده، ولی خب بفرمایید. ببینید، اصلا مهم نیست که، ببینید ما داریم میگیم، باز اعلام میکنم، تفاوت جنبش ایران بانان با دیگر سازمان ها در این هست که ما برای همه ساز، هدف ما این هست آیه صحبی یک روزی بیاد که تمام احزاب در ایران آزادانه شرکت کنند و کنترل مملکت دست ایرانی بیفته. در اون روز چه ما باشیم چه ما نباشیم، وظیفه ما این هست. ما بقیش همه حرفه، ما هیچ چیز رو به نام خودمون به اصطلاح نمیگیم. حتما باید سینا جنبش ایران بانان. ولی شما قبل‌تر گفتید که گفتید بعضی از احزاب رو شما نمیذارید، گفتید ما سه حزب رو. خب پس نگید همه. ببینید جمهوری اسلامی هم میگه راهپیمایی آزاده، به شرطی که همون جایی که شرط میذاره هر چی دلش خواست به سر مردم میاره. یه روز میگه امروز هوا گرمه، یه روز میگه کرونا است، یه روز میگه این مغایر شؤونات اسلامیه. شما اول میگید همه احزاب باشن، این ماجرای ماشین فورد میدونید همه رو سیاه درست میکرده، مردم خسته میشن از رنگ سیاه چون براش ارزون بوده، یه رنگ میزده به همه، میگن آقای فورد ما رنگای دیگه هم میخوایم. میگه بفرمایید شما تو هر رنگی رو میخوان انتخاب کنید تا اونجایی که مشکی باشه. حالا خب بفرمایید شما. ببینید بحث و صحبت این است، آقا حزب کارگر انگلیس یا حزب محافظه کار انگلیس یا حزب نمیدونم دموکرات خواه سوشیال دموکرات فرانسه، اینها دوست دارن بیان در درون ایران یک حزب ایجاد کنن و در قدرت ایران هم شرکت کنن. شما اجازه میدید؟ من چون اصلا کار سیاسی انجام ندادم، چارچوب سیاسی و اینا رو نمیدونم، واقعا نمیدونم تشکیل دادن حزب، تأسیس انجمنها چه شرایطی باید داشته باشه. به همین خاطر دوست دارم افرادی مثل شما که میدونید میشینید در این مورد صحبت میکنید، اونها بیان بگن و من یاد بگیرم. یکی از راه های یاد گرفتن من اینه که با اونها به اصطلاح کلنجار برم. من نمیدونم اگر ایران آزاد باشه حزب کارگر انگلستان یا حزب آلمان میتونه بیاد یا نه. اتفاقا این چیزی که شما گفتید، من خودم رو اصلاح کنم که در آلمان اجازه نمیدن حزب نازی بیاد تأسیس کنه، بیاد به اصطلاح آدم جمع کنه، چی میگن، نیرو جذب کنه. ولی یادتون باشه هستن، زیرزمینی هستن، مخفیانه. بله بفرمایید. بله. ببینید احزاب با مردم متفاوتن. مثلا طرفداران سازمان مجاهدین، ممکنه ما سازمان مجاهدین ایده سازمان محکوم کنیم به خاطر که دموکرات خواه نیست و آزادی خواه نیست و بر علیه منافع ایران هست، چون ما ملت ایران علاوه در حقیقت تصمیم گیرنده هستن، نه جنبش ایران با هم. ملت ایران تصمیم میگیرن که آیا از دوباره برن زیر استیلای اسلام یا اینکه برای یک بار و برای همیشه خودشون رو نجات بدن و این مذهب و هر نفوذ هر مذهب دیگری رو در حکومت از کار بندازن. بنابراین ولی طرفداران هر سازمان میتونن تحت نام سازمان دیگری بیان و با قانون جدیدی و خواستهای جدیدی دور هم جمع بشن، ولی اون خواسته ها نمیتونه نافی منافع مردم باشه. در حال حاضر رژیم جمهوری اسلامی میگه خواسته های مردم نمیتونه نافی منافع جمهوری اسلامی باشه. این تفاوت هست.
اون حاج پسر پالانی یا حاج محمد رضا شاه میگه حزب فقط رستاخیز و شما نمیتونید یه سازمانی تشکیل بدی و حزبی تشکیل بدی که نافی منافع پالانی ها باشه. ما میگیم باید شما نمیتونید سازمانی تشکیل بدی که نافی منافع مردم ایران باشه. تفاوت در این هست. آقا مجاهدین میتونن حزب داشته باشن؟ بله، ولی اساسنامه شون چی هست؟ اگر اساسنامه شون میگه تشکیل دولت اسلامی توحیدی، خب اگر حزب توده میاد میگه که ایران رو مستعمره کردن دولت حکومت روسیه، خب پالانی میتونه بیاد حزب داشته باشه؟ پالانی اگر بیاد بگه که مردم ایران بایستی برن زیر دست آمریکا و انگلیس و نوکر باشن و تمام امکانات بیفته دست یک نفر به نام حاجی پسر رضا یا هر کسی دیگری که اوشون تصمیم گیرنده است و قانونگذار اوشون است، خیلی خیلی ممنون. آقای موثقی از آلمان نوشتن که به دلیل آزادی های اجتماعی که در آلمان هست، حزب نازیست هم هست ولی نمیتواند خیلی فعالیت داشته باشد، محدود هستند. خب دوست عزیز، هر حزبی رو که شما محدود کنید، اونا یعنی تبدیل به یه سازمان معمولی میشن و یه جنبش میشه و وقتی هم شما خیلی فعالیتاشون رو زیر نظر داشته باشید، اونا میشن جنبش زیرزمینی. آقای نیساری، ما از صحبت با شما لذت میبریم، معمولا شما رو نیم ساعت داریم، امروز تقریبا نزدیک به یک ساعت و نگذاشتید آقای سوربی، نگذاشتید من یه چند تا مسئله مهم رو میخواستم در 15 دقیقه اعلام کنم. حالا شما نگذاشتی من بگم. من به دلیل اینکه به شما اجحاف نشه، این 6 دقیقه آخر رو ساکت میشم و میکروفون در اختیار شماست. بفرمایید. یک دنیا سپاس. ببینید گرامیان، در حال حاضر رژیم جمهوری اسلامی برای خودشیرینکی اربابانش تصمیم گرفته که به پاکستان به دستور انگلیس و به عراق به دستور آمریکا برق صادر کنه و علارغم این که در اکثر نقاط ایران به اصطلاح برق‌ها داره قطع میشه، دست به ساخت دکل‌های سنگین به اصطلاح ارسال صدور برق به این کشورها کرده در ناحیه شرق و غرب ایران و مردم توانستن به ویژه در 2 هفته گذشته در اون راهی که میخواستن برق رو به عراق بفرستن 45 تا از این دکل‌ها رو داغون کنن و اینها هیچ یک دونه‌شون برای مصرف داخلی مردم ایران نبود و تلاش این رژیم این بود که ترانسفورمرهای و به اصطلاح ژنراتورهای درون ایستگاه‌های برق دیگر رو برداره و بیاره کار بگذاره، چون نمیتونه خرید کنه از اصطلاح خارج، بیاد کار بگذاره کنار لب مرز و این رو صادر کنه به پاکستان. یکی دیگه از کارهایی که این رژیم در حال حاضر در تلاش است این هست. رژیم بسیار میترسه در حال حاضر از اینکه ارتش دفاع نکنه ازش، چون ارتشی ها نشون دادن که آقا به ویژه این رای گیری که الان شده، علارغم دستوری که داده بودن، مشخص شده که ارتشی ها آنچنان رای ندادن یا اگر رفتن رای ندادن به این رژیم. از ترس برش داشته و تلاشش بر این هست که از داعش و طالبان در درون ایران کمک بگیره، در صورتی که با مشکل روبرو شد به اینها اسلحه بده و اونها رو مانند حشاب و عجب شعبی وارد ایران کنه. این ذهی خیال باطل، ما به شما قول میدیم اگر همچین غلط هایی بکنن روی در روی آنها خواهیم ایستاد. مسئله دیگری که بایستی در این رابطه بگیم این است که تفاوت جنبش ایران با آنان در برخورد به این رژیم با دیگر سازمان ها این است: بزن اما دیده نشد. آمدن وسط خیابون و رو در رو شدن با رژیمی که تا دندان مسلح هست در حقیقت یک نوع خودکشی است. بنابراین بر اساس خواستهای جنبش ایران بانان با بستن جاده ها کار هست، راه بستن راه هایی که این رژیم رو به لحاظ مالی دفاع میکنه و پول دگی به اینها میرسونه. من به شما قول میدم اگر مسئله در رابطه با بستن راه ها بر این بود که غذا به جای ایران نرسه، ما مردم ایران ثابت کردیم بسیار فهمیده تر از اونها هستیم که بتونیم همون سیستم غذارسانی رو کنترل کنیم و به هموطنان خودمون کمک کنیم بدون این که خدشه به هموطنان وارد بشه، اما جلو این دزدی های این رژیم به اصطلاح اجنبی رو بتونیم بگیریم. بنابراین امیدوارم که این جنبش به درستی پیش بره و جوانهای ما روشنتر به درون این مبارزه کشیده بشن و هر چه زودتر این رژیم رو از کار برکنار کنیم. زنده و پیروز باشید و بسیار سپاسگزارم از وقتی که به من دید. من ممنونم از شما، امیدوارم در
برنامه‌های آینده هم شما هم دیگر دوستان رو داشته باشیم و یک همچین فرصتی پیش بیاد. آخرین سوال من، چون من 6 دقیقه به شما وقت داده بودم ولی استفاده نکردید همرو، از شما اینه، در جلساتی که میگیرید آیا عضوی هم هست که با شما مخالفت کنه؟ کاملا ما اعضایی داریم که همه مسائل رو همه بررسی میکنیم به صورت دموکرات و ضمناً در طول هفته هم هر یک یا در برنامه خود شرکت میکنیم یا در برنامه مخالفان به صورت بسیار فعالی شرکت میکنیم و در رابطه با این بحث ها و جنگ و جدل ها هست که برنامه های خودمون رو مشخص تر میکنیم و صیغل میدیم. بسیار ممنونم. به دوستان سلام ما رو برسونید و نمیدونم حقیقتا آرزو کنم موفق باشید یا نه، چون نمیدونم برنامه‌تون چی هست. من در یک جمله کوتاه میگم، موفقیت ما موفقیت مردم ایران و سرزمین ایران هست. هر کسی از ما پشتیبانی کرد، دمش گرم، اون هم که مخالف بود، اگر مخالفتش در راستای اجنبی و کمک به اجنبی نباشه بسیار برش احترام قائل. بسیار ممنونم. آخر هفته خوبی داشته باشید و به امید دیدارتون. همچنین پیروز و سربلند باشید. شما هم همینطور. مرسی. دوستان عزیز، با آقای فرزاد نیساری بودیم. صفحه فیسبوک ایشون رو نشون دادم، میتونید باشون در تماس باشید و این علامتی هم که این گوشه تصویر میبینید، نمیدونم شما الان میبینید یا نه، خودم هم دیگه نمیدونم که چه خبر. بله، اون بالا نوشته شما هم بیننده برنامه سربی با مردم باشید. در حین برنامه این سیستم ما بعد از اینکه اینترنت آقای نیساری قطع و وصل شد، البته ایشون یه چیزی گفت من متوجه نشدم، گفت که دست اینها درازه، یعنی یه کسی به اصطلاح سیستمشون رو دستکاری کرده و اینها، یه وارنینگی داد سیستم ما که من وقت نکردم حتی بخونمش و من میترسیدم که از اگر روی اون کلیک کنم تمام تصویر و اینها بره. و چون این دوستان ما خیلی دلنازک هستن، بعض وقتا فکر میکنن ما یه دسیسه ای انجام دادیم، یه کاری کردیم، این بود که این عکس رو گذاشتم اینجا که اگه اون سیستم قطع شد من به این صورت برنامه رو ادامه بدم، چون میکروفونمون جدا هست، میکروفونی که از اسکایپ برای آقای نیساری. اینا دیگه یه تکنیکایی که ما اینجا چیزای معضلات زیادی داریم، معضلات یعنی هم مشکلات و به اصطلاح محدودیت ها، ولی با همه اینها سعی خودمون رو میکنیم که با شما باشیم. آقای موثقی میگه که آخوندها میخوان ایران رو به عراق و افغانستان تبدیل کنن. بهترین رمز پیروزی و موفقیت، بهترین رمز پیروزی و موفقیت آزادی است. آقای موثقی قبول دارم، این شعار قشنگیه، ولی این جمله یعنی چی؟ بهترین رمز یعنی یه چیزیه که مشکل آدم بتونه بگیر. دیدی میگه رمزشو پیدا کردم، پس این بهترین رمز نیست، بهترین رمز پیروزی. جملتون یک کم اشکال داره، من رشتم فنی و برق بوده، ولی جمله ها رو جمله برنامه چیز رو میذارم براتون حتما ببینید، حالا که دیگه ویدیوش رسید شاهین، راجع به نوشته آقای وثوقی ایراد میگیره، میگه چقدرم غلط املایی داره. خب میدونید آقای وثوقی ترک هست کلا. بعد میگه که مثلا اونهایی که من ارادت دارن، کسی نمیگه اونهایی که من ارادت دارن، میگه اونهایی که من لطف دارن. بعد یه جای دیگهش میگه در این عمر گرانقدر من، کسی به عمر خودش نمیگه عمر گرانقدر، ضمن اینکه گرانقدرترین چیزی که داریم همین عمره. بعد دست جنایتکار رژیم از آستین بیرون اومد و کامپیوتر آقای نیساری را هک کردن. این آقای بیژن، این آقای جیمی مهر. شما بیژن مهر رو میشناسید؟ من با آقای بیژن مهر سالها هست که دوست هستم. ایشونم یکی از این دوستانی هست که یه میدونید اینا ممکنه بعدشونم بیان، ولی یه سری چیزایی رو حفظ کردن، اینا رو هم از بس گفتن و تکرار کردن خیلی قشنگ بیان میکنن، ولی شما مثل یه قرآن خونیه که خیلی قشنگ میخونه ولی شما نمیفهمی معنیش چیه. من اینجوری حداقل برداشت میکنم، شما برداشتتون چیه؟ در صورت ممنون و متشکرم از اینکه با ما بودید. ایشون میگه معنی اون چیزی که من نوشتم اینه که در هیچ حزبی
و تشکل سیاسی آزادی وجود نداره. اون شما درست میگید و باید هم اینجوری باشه. آزادی مطلق وجود نداره و به خاطر همین حزب اساسنامه داره. مثلا حزب به شما میگه شما آزاد نیستی تو 6 تا حزب باشی، اگه اومدی اینجا دیگه تو همین حزب باش. ولی جبهه ملی گفت همه جا میتونید برید. اشکال جبهه ملی همین بود. جبهه ملی باید بگه اگر از تمام احزاب خسته شدید بیاین اینجا با هر فکری اینجا باشید، ولی اونم گفت نه شما میتونید. اشکال زیاد بود. دوستان عزیز بریم برنامه آقای حسن ارشاد رو ببینیم، بعد از اون برنامه شاهین، بعد برنامه آوا، بعد دوباره برنامه سوربی در تلویزیون مردم. الان بهترین موقعیتی که شما برنامه بذاری، حتی این فیلم سینمایی میخواد. آها فیلم آذربایجان هم میذارم بعد از شاهین. فیلم آذربایجان رو هم نگاه کنید ببینید در 25 سال این کشور به کجا رفته، به کجا رسیده. و شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه خودتون رو داشته باشید. هم آقای خسرو بهرامی ازش تشکر میکنم، ولی این که برای من بفرستید آقا نگاه کن این جوون 2 میلیون دلار ساخته، تو چرا نمیتونی؟ آقا من بی عرضه هستم، حالا دیگه براتون گفتم من بی عرضه هستم، من کاسب خوبی نیستم. خب حالا چه خاکی بر سرم کنم؟ با برم کلاس عرضه یا برم کلاس کاسب خوب بودن، یا اینکه شما که کاسب خوبی هستید میشینید برنامه رو نگاه میکنید حمایت کنید. حمایت حمایت حمایت. روز روزگار بر شما خوش. برنامه ها ترتیبشون این شد. آقای بعد از این برنامه آقای حسن ارشاد، آقای شاهین غلامرضایی، شاهین 2000، فیلم آذربایجان، کانون آوا. کانون آوا برنامه خوبی بود، برید حتما تماشا کنید اون رو. و سوربی. این 5 تا برنامه 24 ساعت اینقدر دور میزنه که خودشونم گیج شدن. آخر هفته این ویدیوها رو که من در میارم از پلی لیست، نمیدونن از در برن بیرون از پنجره برن بیرون. اینقدر عکسای خوب براتون گذاشته بودم، ولی من چندین مدت بود که با آقای نیساری میگفتم آقا اینجوری که شما بیای خیلی قشنگ زیبا توضیح بدی بری، این فرقی با آخوندا نداره. آخوندا ببین هر روز چجوری امام حسین رو از جوانی بزرگ میکنن، غیورش میکنن، فلان میکنن، میکشنش، گریه میندازن، پولو میگیرن میرن. شما بنده خداها پولم نمیگی، ولی ما رو هی گریه میندازی، ما رو هی گریه میندازی. این فایده نداره. باید بشینید یه جایی سنگتون رو با اونا وا بکنید. آقا 30 روز احتساب کردید که چی بشه؟ روز 16 فرو ریخت. شما که گفتین تازه روز 30 میخواین بیان اسمشو بگین، کجا هستید؟ حالا ما زنگ بزنیم آقای نیساری بیا آقا فرو ریخت. برنامه‌تون چیه؟ صبح روزی که فرو ریخت برنامه چیه؟ کی شاهه؟ کی وزیره؟ کی خداه؟ روزگار غریبی است نازنین. کشور آذربایجان جعلی است. این منطقه بادکوبه است. حالا خیلی سر اون چیزا دعوا نکن، چون ترکیه هم میگن اصلا نباید وجود داشته باشه، اسرائیل هم میگن اصلا نباید وجود داشته باشه، افغانستان هم خیلی ها میگن قسمتی از ایران بوده نباید وجود داشته باشه. ببینید اینا، حالا روسیه نمیدونم ریخ به هم هرچی، اینا هستن. حالا که هستن نگاه کنید اونا چجوری پیشرفت کردن. درصد ممنونم که با ما هستید. دوستان به دوستان خودتون هم برنامه ها رو پیشنهاد کنید. مرسی که با ما بودید. بازم براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. از آقای ارشادم به دلیل اینکه 6-7 دقیقه تأخیر داشتیم عذرخواهی میکنم. مرسی مرسی مرسی.